منبر توحید و حقیقت. فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق الا الضلال فأنا تصرفون. این است الله پروردگار راستین شما، بنابراین پس از حق چیزی جز گمراهی و ضلالت وجود ندارد، پس چگونه از حق روی گردان می شوید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. بینندگان عزیز و گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در ویژه برنامه بانوی دو عالم در خدمت شما عزیزان هستیم. در این ویژه برنامه می‌خواهیم در مورد یکی از زنان مؤمن، یکی از زنان مبارز، یکی از زنانی که تاریخ زندگی او را با طلا نوشته است، زنی که پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم به او این افتخار را دادند که سیدت النساء العالمین باشد، بانوی زنان دو عالم، سرور زنان دو عالم. در مورد فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها می‌خوایم صحبت بکنیم، در مورد دختر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم، در مورد دختر خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها، در مورد مادر حسن و حسین، دو گل خوشبوی پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم. همه می‌دانید که هر ساله در این روزها دشمنان اسلام و مدعیان دروغین تشیع روزهایی را اختصاص دادن به نام ایام فاطمیه، که با استفاده از این بهانه به اهل بیت پیامبر و به اصحاب پیامبر توهین‌ها و اهانت‌ها و دروغ‌های بزرگی را نسبت میدن. ما در این برنامه می‌خواهیم فاطمه زهرا دختر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم را برای شما معرفی بکنیم. اونایی که امروز ادعای محبت فاطمه میکنن، ادعای شیعه بودن فاطمه میکنن، در این برنامه ما ثابت خواهیم کرد که فاطمه زهرا را نشناختن. فاطمه زهرا کسی که در سخت‌ترین روزهای دعوت و تبلیغ پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم با ایشان در مکه مکرمه این رنج ها و سختی ها را متحمل شد، در زمانی که در مکه همه الا تعداد اندکی محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و رسالت ایشان را تکذیب کردند، این فاطمه زهرا و مادر بزرگوارش بود که در کنار پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم ایستادند. هنگامی که مشرکان کوردل در مکه مکرمه در داخل کعبه بر پشت پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم هنگامی که در سجده بودن شکمه شتر یا اون آشغالی که از شکم شتر در میارن رو با اون وزن و سنگینیش گذاشتن، این فاطمه زهرا بود که با دستان کوچکش در حالتی گریان این کثافت ها رو از پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم دور میکرد. همه این رنج ها، همه این سختی ها، تکذیب ها، اذیت ها، ترور ها، همه اینا رو فاطمه زهرا در دوران مکی شاهد بود. همین فاطمه زهرا بود که در دوران مدنی در کنار پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم سختی ها و مشکلات هجرت رو تحمل کرد. همین فاطمه زهرا بود که در غزوه احد خون مبارک پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم رو از صورت ایشان پاک می کرد. اما دشمنان اسلام همیشه همین شخصیت‌های مهم در اسلام رو هدف قرار میدن و سعی میکنن از طریق همین افراد ضربه بزنن به دین مقدس اسلام. انشاءالله ما در طول این هفته با این ویژه برنامه در خدمت شما عزیزان خواهیم بود و برنامه‌های
که در روزهای هفته پخش میشه در طول این هفته نخواهیم داشت و ویژه برنامه بانوی دو عالم خواهد بود و استادان گرامی که انشاءالله این شخصیت والا مقام و بزرگوار اسلامی رو بهتر بشناسیم. در خدمت دو تن از کارشناسان و استادان محترم شبکه جهانی وصال حق هستیم، جناب مولانا عبدالقدوس دهقان استاد محترم علوم اسلامی که شما با ایشان در برنامه حجت بی حجت، پرسش و پاسخ و منهاج السنه آشنا هستین، و برادر عزیز و گرامی جناب استاد فضل حق سلیمانی که دیگه برنامه سفره دل رو همه دوستان باهاش آشنا هستن و همکار عزیزمون در شبکه جهانی وصال حق. من قبل از همه چیز خدمت دو مهمان گرامی عرض سلام و ادب دارم. جناب استاد اگر سلامی که با بینندگان بفرمایید تا به برنامه پرسید. منم در آغاز این برنامه که انشالله این نام بزرگوار حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها را اون گونه که از اسمشون یک مشخص است، فاطمه هستند، به معنی فتام و گرفتن هست و زهرا هستند، من امیدوار هستم که این برنامه و مطالبی که در پرتو قرآن و سنت و مراجع شیعه و سنی در این برنامه انشاءالله مطرح می شود، این یک فتامی باشد، یک گرفتنی باشد از جهل و از ضلالت و از گمراهی و از افسانه هایی که درباره فاطمه زهرا ساخته شده و دروغ هایی که به ایشان و به خاندان رسول الله صلی الله علیه و سلم نسبت داده شده. و همچنین امیدوار هستم که این در این برنامه بتونیم که همون گونه که نام فاطمه زهرا هست به معنی درخشنده و نورانی، در پرتو این مطالبی که انشاءالله بیان می شود، حقایقی که در طول تاریخ دشمنان سعی کردند که این حقایق را وارونه جلوه بدن، انشاءالله این حقایق مانند زهرا روشن باشد و برای همگان انشاءالله کاملا واضح و آشکار باشه. در این برنامه من در خدمت شما و همچنین تمامی بینندگان عزیز و ارجمند هستم و به تمام عزیزان که این برنامه را انتخاب کردند خیر مقدم عرض می کنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکات. جزاکم الله خیر. جناب استاد سلیمانی. بنده هم سلام عرض می کنم خدمت همه بینندگان عزیز و ارجمند و الله رو شاکرم از اینکه این فرصت رو در اختیار بنده قرار داد تا با صحبت کردن درباره بانوی بزرگواری به مانند فاطمه زهرا به نیت تقرب به الله تعالی و به این نیت حقیقتا حاضر شدم در این برنامه که با محبت اهل بیت، با محبت نسبت به خاندان پیامبر بزرگوار اسلام، با دفاع از شخصیتایی که در تاریخ اسلام مورد بیمهری قرار گرفتن و علل خصوص اهل بیت رسول صلی الله علیه و سلم، با محبت اونها تقرب بجویم به الله متعال و درجات خودم رو نزد الله متعال بالاتر ببرم. و تشکر میکنم از اینکه این فرصت رو در اختیار برنامه قرار دادید، در اختیار بنده که در این برنامه شریک شما باشم. در این موضوع سلامت باشید. من خیر مقدم میگم به هر دو مهمان بزرگوار برنامه. جناب مولانا با شما شروع کنیم. فاطمه رضی الله تعالی عنها سید نساء العالمین، یکی از فرزندان پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم است. فاطمه فاطمه است به خاطر پدرش، فاطمه فاطمه است به خاطر مادرش. اگر بیشتر در مورد این خاندان مبارک صحبت بکنیم، در مورد فرزندان پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و سلم. همون گونه که میدونید واقعا رسول الله صلی الله علیه و سلم برگزیده برگزیدگان هستند. روایتی داریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که الله متعال از تمام انسان‌ها حضرت ابراهیم را و از اولاد حضرت ابراهیم اسماعیل را و از اسماعیل کنانه را و از کنانه قریش را و از قریش بنی هاشم را و از بنی هاشم ایشون را برگزیدند. یعنی برگزیده برگزیدگان رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند و قطعا فرزندان ایشان و خویشاوندان نزدیک ایشان هم از این برگزیدگی و از این گزینش یک سهم بسیار بزرگی را دارند. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرزندان متعددی رو داشتند، 3 پسر داشتند و 4 دختر که متاسفانه امروزه به خاطر غرض یا مرض برخی سعی بر این دارند که حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها را یگانه دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم جلوه بدهند.
و این افتخاری هست برای رسول الله صلی الله علیه و سلم که یکی از دخترانشون به عنوان فاطمه زهرا بانوی زنان هست در جهان آخرت و در بهشت و فضایل و مناقب بسیاری دارند که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان فرمودند. اما نفی نسب رسول الله صلی الله علیه و سلم از بقیه فرزندانش که بقیه فرزندان ایشان را ما سعی بکنیم تلاش داشته باشیم که نفی بکنیم نسبش رو که رسول الله دیگه فرزندی نداشته، دختران دیگری نداشته، این بزرگترین اهانت هست به رسول الله صلی الله علیه و سلم. اما اون چیزی که من واقعا یعنی اینجا تعجب و شگفتی هست که از علمای شیعه، از استوانه‌های علمی شیعه سعی دارند و تلاش میکنند بر این که حقایقی را که در تاریخ اسلام مثل روز و مثل آفتاب روشن هست اینها را کتمان بکنند و انکار بکنند و برعکسش مطالبی را که هیچ گونه صحتی در تاریخ اسلام ندارند اونها را به عنوان یک سری مسلمات میآورند و مطرح میکنند. قضیه دختران رسول الله صلی الله علیه و سلم برای کسانی که ایمان دارند به خدا، برای کسانی که ایمان دارند به رسول الله صلی الله علیه و سلم، برای کسانی که احترام می‌گذارند به تاریخی که تدوین شده هم از جانب شیعه و هم از جانب اهل سنت و جماعت و همچنین روایاتی که شیعه و سنی دارن، اگر انسان یک ذره حرمتی برای این روایات و برای آیات قرآن کریم و گفتار اهل بیت قائل باشد، من گمان نمی‌کنم که بتوان نسب دختران رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت زینب، رقیه و ام کلثوم را بتواند نفی بکند. یعنی اصلا اگر یعنی با اصل مسلمانی این در تضاد هست، زیرا که برای کسانی که مسلمان هستند قرآن را قبول دارند، الله متعال در سوره احزاب آیه 59 آیه صریح دارند که این مطلب را بیان کردند که یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبهن، خطاب هست به رسول الله صلی الله علیه وسلم که پیامبر من بگو به همسرانت و دخترانت و زنان مؤمنان، سه گروه رو در اینجا ذکر کرده و اصلا یعنی جایی نیست که یک گروه دیگری رو در اینجا ذکر بکنیم. تمام زمانی زنانی که در زمان رسول الله صلی الله علیه وسلم حضور داشتند یا همسران ایشان بودند یا دخترانشون و کسانی که بیگانه بودند همون نساء المؤمنین هستند. یعنی سه گروه رو الله متعال در اینجا جمع کرده که هیچ کسی خارج از این سه گروه نیست و این صراحت داره بر این که رسول الله صلی الله علیه و سلم بناتی داشتن. یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک، بنات صیغه جمع هست به معنی دخترانت، ای رسول خدا به همسرانت، به دخترانت و به زنان مسلمان این سفارش را بکن. و نقطه دیگری که در اینجا واقعا جای تأمل هست، این نقطه هست که بازم در آغاز همین سوره در آیه 5ش الله متعال درباره پسرخواندگی که در اون زمان وجود داشت که مثلا حضرت زید را که زید ابن محمد میگفتند که اصل پدرش زید ابن حارثه از ایشون در واقع منتها معروف بود به زید ابن محمد، الله متعال اومد و یک حکمی رو صادر کرد در سوره احزاب ادعوهم لآبائهم، یعنی شما اجازه ندارید که زید ابن حارثه رو بگذارید، نامش رو بگذارید زید ابن محمد، اسم پدر خودش رو ببرید، این برادران دینی شما هستن، موالی شما هستن و شما چنین حقی رو ندارید. چگونه ممکن هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم دختر خوانده هایی رو داشته باشند به نام زینب، رقیه و ام کلثوم و با وجود این آیات بازم اینها معروف باشند مثلا به نام زینب یا ام کلثوم و رقیه که به نام رسول الله صلی الله علیه و سلم ثبت شده باشند؟ با توجه به این آیه و ثبت شدن این فرزندان به نام رسول الله صلی الله علیه و سلم و در پرتو این آیات، این یک حکم قطعی و 100% هست که ایشان واقعا دختران رسول الله صلی الله علیه و سلم بودند. و متاسفانه از بسیاری از انسان‌هایی که واقعا یعنی از کم خردی یا بی خردیشون هست که نفی میکنند همسران و همسران حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه و ابو العاص ابن ربیع رو که اینها دختران رسول الله صلی الله علیه و سلم نبودند و در این زمینه خودشون دوچار یک تضادی شدند. از یک طرف میگویند که اینها دختران خدیجه هستند از شوهر قبلیش
که تمام یعنی دختر خوانده و تحت پرورش رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن. از یک طرفی میگن که نه، اینها دختران حضرت خدیجه نیستن، خدیجه ایشون باکره بوده، دوشیزه بوده که رسول الله باشون ازدواج کرده، به خاطر اینکه تضادی داشته باشه و ایشون مقایسه بکنن با حضرت عایشه، که یعنی اینو بیان بکنن که حضرت عایشه در این زمینه تنها نبوده، خدیجه هم دوشیزه و باکره بوده. از یک طرفی میگن که بله، اینها دختران حاله بودند، حاله خواهر حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها است. یعنی واقعا یعنی حماقت تا این اندازه. تمام تواریخی که وجود داره شیعه و سنی اتفاق نظر دارند که بر اینکه زینب همسر ابوالعاص است، ابوالعاص ابن ربی، ایشون فرزند حاله است، خواهرزاده حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها بوده، چگونه امکان دارد که ابوالعاص ابن ربی با خواهر خودش ازدواج بکنه؟ اصلا چون این چیزی ممکن نیست. یعنی میخوان راه فراری ایجاد بکنند که متاسفانه در چاله بزرگتری میفتن. پس بنابراین دختران رسول الله صلی الله علیه و سلم با توجه به آیات، با توجه به گفتار رسول الله و علمای موثق شیعه و سنی، به طور مثال خود آقای کلینی در اصول کافی یک بابی را دارند با عنوان ابواب تاریخ، در اولین بابش که باب مولد رسول الله صلی الله علیه و سلم است، در اونجا ذکر میکند که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرزندانی داشتند من جمله زینب، رقیه، ام کلثوم و فاطمه و پسران رسول الله، و تصریح دارد که همه اینها مادرشون حضرت خدیجه کبرا رضی الله تعالی عنها است. زینب همسر ابوالعاص ابن ربی بودند و بزرگترین دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم هستند و قبل از اسلام ازدواج کردند با ابوالعاص ابن ربی که پسر خالهشون بودند در واقع، و در سال هشتم هجری فوت کردند. و دختر دیگر رسول الله رقیه هستند و همسر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه که در سال دوم هجری و مصادف با جریان جنگ بدر ایشون فوت کردند، که حضرت عثمان نتونستند که به جنگ بدر بروند به خاطر تیمارداری ایشون. و دختر دیگرشون ام کلثوم هست، بازم همسر حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه که در سال نهم هجری در واقع فوت کردند. و دختر آخر رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها است. درباره فاطمه هم مطالب بسیار زیادی هست، مثلا درباره ولادت ایشون. شیعه سعی دارد که ولادت ایشون رو بیاد 5 سال بعد از بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم به دنیا آمده. 5 سال بعد از اینکه رسول الله صلی الله علیه و سلم به پیامبری مبعوث شدند، شیعه این اعتقاد را دارند که بعد از 5 سال به دنیا آمدند. اما یعنی ما در زبان محلی خودمون یک ضرب المثلی داریم که میگیم که اگر کسی آب را میدوزد، یعنی سر کشاورزی، نم آب را چه کار میکند؟ خب آب را هر جا که بکشن نمیشه باقی مونده، نمیشه مخفیش کرد. خب وقتی که شما میایید میگید که بله فاطمه زهرا 5 سال بعد از بعثت متولد شده، خب بقیه تواریخ و بقیه حاشیه‌هایی که در تاریخ وجود داشته چی هست؟ تمام شیعه و سنی اتفاق نظر دارند که حضرت فاطمه رضی الله تعالی زمانی به دنیا اومد که قریش داشتند خانه کعبه رو بنا میکردند و رسول الله صلی الله علیه و سلم اومد به عنوان حکمی، حتی در کتابهای مدرسه در ایران هم وجود داره که رسول الله به عنوان محمد امین اولین کسی بود که وارد مسجد شد و ایشون رو به عنوان حکم انتخاب کردند. در اون زمان حضرت فاطمه هم به دنیا اومد و تمام معتقد هستن خب در اون سلام رسول الله محمد امین بود. بعد از بعثت محمد محمد امین نبود، محمد ساحر بود، محمد دیوانه بود، محمد جادوگر بود، این اوصافش بود. پس بنابراین ایشون یعنی با توجه به تاریخ دقیقی که نزد اهل سنت و جماعت هست، از نظر یعنی کتب تاریخی نقل کردند، کتب حدیثی نقل کردند، انصاب نقل کردند، حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها 5 سال قبل از بعثت رسول الله صلی الله علیه و سلم به دنیا آمدند. مطالب بسیار زیادی هست که من گمان میکنم بسیار طولانی هم شد. جزاکم الله خیر. بله بینندگان عزیز و گرامی، حاضرن که برای اثبات عقاید باطل خودشون، همونطوری که ما گفتیم بارها در برنامه‌های مختلف، حاضر هستن نظام آفرینش رو زیر سوال ببرن، حاضر هستن به الله سبحانه و تعالی تهمت بزنن، حاضر هستن که به پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم زشت‌ترین اوصاف رو نسبت بدن. برای چی؟ برای اینکه بخوان عقیده خودشون رو ثابت بکنن. برای یک شیعه عاقل، برای یک شیعه خردمند جای سوال باشه که چطور پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم 2 تا دخترش رو به عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه داده و چطور این 2 دختر در خانه کسی که شیعه به اون نسبت‌های ناروا میدن، حتی تکفیرش میکنن، بزرگ شدن. همه اینها اسبابی است که میخوان عقیده باطل
و گمراه کننده خودشون رو به اثبات برسانند. با هم یک میان برنامه کوتاه می‌بینیم و در خدمت جناب استاد بزرگوار سلیمانی عزیز خواهیم بود. با ادامه برنامه بانوی دو عالم با ما همراه باشید. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلامی دوباره خدمت بینندگان عزیز و گرامی با ویژه برنامه بانوی دو عالم از شبکه جهانی وصال حق در خدمت شما عزیزان هستیم. جناب مولانا عبدالقدوس دهخان استاد گرامی در مورد فرزندان و دختران پیامبر بزرگوار اسلام صحبت کردند. جناب استاد سلیمانی، فاطمه زهرا کیست؟ سوال خیلی مختصر اما جواب خیلی مفصل. سوالتون بسیار مختصر بود اما واقعا سوال به نحوی سخت است جوابش، که بنده که هیچ، اگر کل ادیبان عالم هم جمع بشن بخوان حق مطلب سوال شما رو ادا بکنند نمیتونند. بله. که بخوان در قالب چند جمله، چند مقاله، چند جلسه فیلم تلویزیونی یا چند همایش بزرگ هم حتی اگر انسان بخواد فاطمه زهرا رو معرفی بکنه به امت و به کل دنیا، عاجزه و نمیتونه حق مطلب رو ادا بکنه. حقیقتا فاطمه زهرا از اون شخصیت‌هایی که وقتی انسان در برابر شخصیتشون، در برابر صفاتشون، در برابر بزرگی و عظمتشون وای میسته، احساس حقارتش چنان اون رو اذیت میکنه که نمیتونه درباره صحبت بکنه. و انسان وقتی میخواد درباره این بانوی بزرگوار صحبت بکنه، درباره این معجزه الهی در امت اسلام، وقتی انسان میخواد صحبت بکنه واقعا قلبش به تپش میافته، زبونش میلرزه و گم میکنه الفاظ رو و تعابیر رو، نمیدونه از کجا شروع بکنه، درباره کدوم بخش زندگیش صحبت بکنه، درباره کدوم صفت از این دنیای عظیم میخواد بحثش آغاز بکنه. اگر بخوام درباره فاطمه زهرا و صفاتش و عظمتش صحبت بکنیم، فقط کافیه ببینیم که این فرد، این انسان عظیم با چه کسانی در ارتباط بود در زندگی. پدرش کیه؟ مادرش کیه؟ همسرش کیه؟ و فرزندانش کیه؟ اگر برای فاطمه زهرا فقط ما بیایم همین کسانی رو که با اون زندگی میکردن و خودش افتخار زندگی با اونها رو داشت، با اونها افتخار زندگی با این رو داشتن، همین کافیه. همین رو ما فقط بررسی بکنیم کافیه که ببینیم این بانو، این شخصیت چقدر عظیمه، چقدر بزرگ. از خود رسول الله صلی الله علیه و سلم، اگر برای تعریف فاطمه زهرا هیچ صحبت دیگری ما در این برنامه بعد تمام برنامه‌ای که قرار داشته باشیم نمی‌کنیم، همین یک جمله کافی بود. فاطمه تو بنت رسول الله، فاطمه دختر رسول الله است. همین بسه، همین جمله بس برای شناخت فاطمه زهرا، همین بسه که بدونیم فاطمه پاره ای از وجود رسول صلی الله علیه و سلم. پدر این شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم. اگر بخوایم فاطمه رو بشناسیم بعد درباره پدرش صحبت بکنیم، پدرش کی بود و چقدر محبت داشت نسبت به این فرزند از میان همه فرزندانش. همجوری که استاد پیشتر اشاره فرمودن، پیامبر اکرم علیه السلام دختران دیگری هم داشت که حالا از بین پسرها، خب سه پسری که بودن، عبدالله، قاسم و ابراهیم، خب اونها در طفولیت از دنیا رفتن، نموندن، اما خب از بین دختران بودن. دختران، گرچه همه دختران قبل از فاطمه زهرا از دنیا رفتن و قبل از وفات رسول صلی الله علیه و سلم، چه زینب، چه رقیه، چه ام کلثوم رضی الله عنها، نجمین، از دنیا رفتن، اما
خب بودند. باز هم رسول صلی الله علیه و سلم میاد و تخصیص میده فاطمه زهرا رو، قلبش میرسه. خود رسول الله صلی الله علیه و سلم پدر فاطمه زهرا است. رسول الله صلی الله علیه و سلم کیه؟ رسول الله صلی الله علیه و سلم کسی که الله تعالی قرآن نازل میکنه تا به صحابه، تا به دوربری های این فرد یاد بده که چگونه با پیامبر برخورد بکنن، چطور باهاش سلام بکنن، وقتی باهاش حرف میزنن صداشون رو بالا نبرن، وقتی که پیشش میان چطور بنشینن، چطور صحبت بکنن، چطور ازش بپرسن. شخصی که وقتی که انسان در قرآن نگاه میکنه رسول الله صلی الله علیه و سلم رو، الله تعالی تمام وجود رسول صلی الله علیه و سلم رو ضمانت کرده. اون وقتی که از ذهن مبارکش و عقل مبارکش صحبت کرد، فرمود ما ضل صاحبكم و ما غوا، این یار شما، این همراه شما گمراه نشود، به بیراهه نرفت. وقتی که از چشم مبارکش صحبت میکنه، میگه ما زاغ البصر و ما طغى، چشمش هم منحرف نشد، چشمش هم چپ ندید، این طرف اون طرف نرفت. وقتی که درباره قلب پیامبر صحبت میکنه، میفرماید ما کذب الفؤاد و ما راى، اون چیزی که قلب پیامبر دید اون رو تکذیب نکرد. پیامبر خدا قلبش اون چیزی رو که میدید تکذیب نمیکرد. درباره سینه بزرگوارش وقتی صحبت میکنه، الم نشرح لك صدرك، ای پیغمبر آی ما سینه تو رو فراخ و گشاده نگردوندیم. وقتی که راجب معلمی صحبت میکنه، علمه شدید القوا، یک فرشته با عظمت اومده بهش تعلیم داده اون چیزهایی رو که قرار بود یاد بگیره. وقتی راجب خلق و خوش صحبت میکنه، راجب برخوردش با انسانهای دوربر میکنه، میفرماد حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، بسیار برای شما دلسوز، برای مسلمانها بسیار اون چیزی که برای شما میاد عزیز علیهم انتم، سخت مشکلات شما، سختی های شما، و بسیار تلاش داره برای شما. و به جان نازنینش قسم میخوره الله تعالی، لعم رو که انهم لفی سکرت میعمهون، در باره که قوم لوط وقتی صحبت میکنه الله تعالی میفهمد به جان توی پیغمبر قسم که اینها در شهوت خودشون غرق بودن. و در یک کلام الله تعالی تمام وجودش رو تایید میکنه و تضمین میکنه وقتی میفهمد و انک لعلی خلق عظیم، تو بر بالاترین مکارم اخلاقی قرار داری. الله تعالی درباره پدر فاطمه وقتی میخواد صحبت بکنه، چنان در خطابها در قرآن کریم انسان در تعجب و حیرت میمونه که الله تعالی بزرگترین پیامبران خودش رو با نام خودشون، نام کوچکشون صدا میکرد. وقتی راجع به آدم علیه السلام صحبت کرد، یا آدم اسکن انت و زوجک الجنه. وقتی راجع به ابراهیم صحبت کرد، یا ابراهیم قد صدقت الرؤیا. وقتی راجع به نوح صحبت کرد، یا نوح اهبط بسلام منا. وقتی راجع به موسی صحبت کرد، یا موسی اننی انا الله. راجع به زکریا صحبت کرد، یا زکریا انا نبشرک بغلام، یا یحیی خذ الکتاب بالقوه، یا عیسی انی متوفیک و فیوکلی. راجب این انبیا وقتی که الله تعالی صحبت میکنه، همه رو با نام خودش ذکر میکنه، اونها رو با نام اونها ذکر میکنه. اما وقتی درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم الله متعال میاد و خطاب میکنه، هرگز در قرآن کریم الله تعالی نفرمود یا محمد، یا ایها الرسول، یا ایها النبی، یا ایها المدثر، با صفاتش توصیفش میکنه. وقتی هم که نام مبارک ذکر میشه در قرآن، حتما یک پسوندی از رسالت و نبوت داره. محمد رسول الله، ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله، وما محمد الا رسول. این رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک کلام عزیزترین مخلوق الله متعال پدر فاطمه زهرا است. برای تعریف فاطمه زهرا همین کافیه که پدرش رسول الله صلی الله علیه و سلم. علاوه بر پدر فاطمه زهرا که رسول الله صلی الله علیه و سلم، مادرش کیه؟ مادرش رو وقتی ما نگاه میکنیم، خدیجه کبرا است. خدیجه کبرا کیه؟ خدیجه کبرا کسی که اولین کسی بود که پشت سر رسول صلی الله علیه و سلم نماز خوند. خدیجه کبرا کسی که اولین کسی که آیات قرآن کریم را از زبان نازنین رسول صلی الله علیه و سلم شنید. خدیجه کبرا کسی که اولین مسلمان به آیین رسول صلی الله علیه و سلم بود، اولین کسی بود که شهادت داد بر صدق و نبوت رسول صلی الله علیه و سلم. خدیجه کبرا کسیه که در مسیر زندگی رسول صلی الله علیه و سلم مثل یک قلعه مستحکمی از کفر و شرک و ظلمی که در مکه بود، حمایت میکرد رسول صلی الله علیه و سلم رو. خدیجه کبرا کسیه که وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم با عایشه صدیقه صحبت میکرد، درباره خدیجه، جمله عایشه صدیقه درباره خدیجه گفته بود، چنان رسول الله صلی الله علیه و سلم به شدت برخورد کرد با اون جمله‌ای که از عایشه صدیقه شنیده بود. با اینکه عایشه صدیقه رو در زمان خود عایشه صدیقه از همه بیشتر دوست داشت، ولی باز هم در مقابل عایشه وقتی درباره خدیجه صحبت میکن، فرمود رزقنی الله حبها. اون کسی بود که الله تعالی
محبت خدیجه رو روزی من کرد، نصیب من کرد. الله تعالی محبتش رو در دل من گذاشته بود. خدیجه کبرا کسی بود که وقتی که باز رسول الله صلی الله علیه و سلم با عایشه صدیقه که محبوبه رسول صلی الله علیه و سلم هم بود راجع به خدیجه صحبت میکرد، فرمود ما ابدلنی الله خیرا منها، هرگز والله هرگز الله تعالی بهتر از اون رو به من نداد. خدیجه کبرا در طول زندگی که داشت، در استقامتش، در صبرش، وقتی نگاه میکنیم خدیجه کبرا رو ما وقتی که میبینیم، خدیجه کبرا یک کوهی از استقامت در مشکلات، خدیجه کبرا آسمانی از حجب و حیا و عفت، خدیجه کبرا یک اقیانوسی بیکران از حکمت و نبوت، حکمت و نبوت در مدرسه رسول صلی الله علیه و سلم. خدیجه کبرا کسی بود که رسول الله صلی الله علیه و سلم چنان محبت داشت به ایشون که در 25 سال زندگی مشترک با خدیجه کبرا با هیچ کس دیگری ازدواج نکرد، با هیچ کسی دیگری ازدواج نکرد. و در اون سالی که خدیجه کبرا از دنیا رفت، رسول الله صلی الله علیه و سلم چنان اندوهگین بودند، چنان ناراحت بودند که بعدها مورخین و سیره نگاران اون سال رو عام الحزن نامیدند. خدیجه کبرا مادر فاطمه زهرا است. ببینید، پدر رسول الله صلی الله علیه و سلم، عزیزترین انسان روی زمین، سردار کائنات، سید ولد آدم، پدر فاطمه است. و مادرش کیه؟ مادرش کسی که رسول الله صلی الله علیه و سلم بنا بر روایتی که امام بخاری و مسلم ذکر میکنن فرمود که کمال من الرجال کثیر، بسیار از مردم به کمال درک و شعور رسیدن از انسان ها، انبیا، ولم یکمل من النساء الا، از بین زن ها فقط 4 نفر به کمال عقل رسیدن: مریم بنت عمران، آسیه امرأت فرعون، و خدیجه بنت خویلد. مریم به کمال رسید، آسیه به کمال رسید، خدیجه به کمال رسید، به کمال رسید، و فاطمه تو بنت محمد صلی الله علیه و سلم، و فاطمه هم به کمال رسید. و در ادامه رسول صلی الله علیه و سلم فرمود که و فضل عایشه بر دیگر زنها به مانند فضل غذای سرید، همون آبگوشتی که درست میکردن در زمان عرب، بر سایر زنهاست. خدیجه رو رسول الله صلی الله علیه و سلم روزی خطی کشیدن، 4 خط کشیدن روی زمین، و صحابه پرسیدن که این خط ها میدونین چیه؟ فرمودن نه یا رسول الله. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود در دنیا بزرگترین زنان بهش 4 نفرن. در اون حدیث همین 4 زن ذکر میشن، اما خدیجه مقدم بر بقیه. خدیجه دختر خویلد یکی از این زن هاست، فاطمه دختر محمد صلی الله علیه و سلم از این زن هاست، مادر فاطمه زهرا خدیجه است، و پدر فاطمه زهرا رسول الله صلی الله علیه و سلم. از این دو بزرگوار، از بهترین انسان روی زمین و بهترین زن روی زمین، فرزندی متولد شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم اسمش رو فاطمه گذاشته. این فقط بخشی از فضایل فاطمه زهرا. جزاکم خیلی زیبا بود، واقعا همین کافی است برای فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها که دختر محمد مصطفی، سرور و سید همه بشریت بدون استثناء است. ما برعکس مدعیان دروغین محبت فاطمه و علی و اهل بیت، نمیاییم شخصیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو زیر سوال ببریم که رسول الله از نور فاطمه آفریده شدن. اینطوری ادعا میکنن در کتاباشون، در سخنرانیاشون میگن که اگر که فاطمه نمی بود، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم خلق نمی شد. اما اگر ما بخوایم با عقل و با شعور یک انسان مسلمان، حتی مسلمان هم نه، یک انسان آزاده فکر بکنیم، فاطمه فاطمه شد به خاطر محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم، نه برعکس. اما طوری که گفتیم، اینا حاضرن که به خاطر اثبات عقیده باطلشون همه چیز رو زیر سوال ببرن، حتی اگر که شرف و ناموس و عزت و بزرگی پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم باشه. جناب مولانا، صحبت‌های جناب آقای سلیمانی رو شنیدیم که از این پدر بزرگوار و این مادر بزرگوار فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها، سیدت النساء العالمین، به دنیا آمدن. در مورد خلقت ایشان اگر صحبت بکنیم، چون در این موردم خیلی حرف ها زده شده، بینندان عزیزمون خواستن، شیعیان حرف های عجیب و غریب زیاد شنیدن،
واقعیت ها را اگر که بفرمایید. واقع دیدگاه اهل سنت و جماعت این است که حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها مانند بقیه انسان ها و بقیه فرزندان رسول الله صلی الله علیه و سلم و اساسا مانند خود رسول الله صلی الله علیه و سلم بشر بودند و خلقت بشر و اصل آفرینش بشر بر همگان واضح و آشکار است. فکر نمی کنم انسانی باشد که از اصل و اصالت خودش و از اصل خلقت خودش اطلاع و آگاهی نداشته باشد. و من واقعا جای تأسف است برای من که با در لابلای بحث‌های بسیار شیرین و زیبا و بیان بسیار گیرای برادر گرامی جناب آقای سلیمانی مطالبی رو عرض بکنم که این صفا و صمیمیت و این روحانیت رو خدشه‌دار بکند. اما چاره نیست، میخواهیم که همون گونه که اعتقاد اهل سنت و جماعت را درباره فاطمه زهرا خدمت بینندگان عرض بکنیم، میخواهیم یک گوشه ای رو از سخنان و اعتقادات شیعه درباره فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها هم عرض بکنیم که در واقع اظهار ارادت نیست بلکه اظهار عداوت و دشمنی هست و اهانتی هست به خاندان رسول الله صلی الله علیه و سلم و به شخص حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها. خب هر کسی در حد انسانی خودش رسول الله صلی الله علیه و سلم تفاوتی که با بقیه انسان‌ها داشتند فقط این بود که ایشان رسول الله صلی الله علیه و سلم بودند، متصل بودند به وحی الهی و اگر بالفرض در زندگی خودشون دچار اشتباه و لغزشی می‌شدند فوراً از جانب الله متعال اون لغزش و خطای ایشان اصلاح می‌شد و امکان نداشت که ایشان بر اون خطا و اشتباه بمانند. درباره آفرینش حضرت زهرا رضی الله تعالی عنها و اصل خلقت ایشون من الحمدلله به سبب و برکت این برنامه کتاب بحار الانوار بخشی رو که درباره حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها بود اینو من مطالعه کردم و ابتدا تصورم این بود که همون گونه که شیعه واقعا امروزه ادعا می کنند که محب اهل بیت هستند، دوستدار حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها هستند و ایام فاطمیه و دهه فاطمیه را به عنوان برای این که ابراز محبت بکنند با این بزرگوار اینها در واقع این تصمیم رو گرفتند. اما واقعیتی که در کتابها دیدم، واقعیتی که در بحار الانوار دیدم که اون گونه که مؤلفش این کتاب رو معرفی می کند بحار الانوار الجامعه للدرر اخبار الائمه الاطهار، یعنی تمام گوهر و مرواریدی هست که از اخبار ائمه در این کتاب جمع‌آوری شده. اما خدا را شاهد میگیرم وقتی که من این کتاب را مطالعه میکردم بارها کتاب را کنار گذاشتم و سر در گریبان فرو بردم و واقعا متاثر شدم و اشک من واقعا یعنی در اومد از این کتابی که من مطالعه کردم و با خودم اندیشیدم چگونه ممکن است کسانی که ادعای محبت میکنند، ادعای اسلام میکنند، ادعای خرد و عقل میکنند، ادعای حقیقت گرایی و واقعیت پذیری رو دارند چگونه اومدن در قالب محبت و در قالب دوستی و در قالب افراط و غلو در محبت ایشان اومدن به اصل خلقت ایشان و اصل کرامت بشری ایشان خدشه وارد کردن. خب ما تمام مسلمانان و اهل سنت و جماعت معتقدیم که ایشان مانند پدر بزرگوارشون همون گونه که من قبلا عرض کردم بزرگترین انسان و برگزیده‌ترین انسان هستند و خلقت تمام انسان‌ها معروف و یعنی همه می‌دونند که از چه چیزی الله متعال انسان‌ها را آفریده. اما در کتاب بحار الانوار جلد 43 این کتاب که درباره تاریخ زندگی حضرت فاطمه زهرا است، تاریخ الزهرا الحسن و الحسین، که درباره تاریخ زندگی این بزرگواران بررسی میکند و بحث میکند، یک بابی رو در اینجا درباره مناقب قبل از باب مناقب و فضائل حضرت فاطمه زهرا در جلد 43 صفحه 17 و 18 این کتاب یک روایتی رو دارد که واقعا برای من نه تنها یعنی جای تعجب و شگفتی بود بلکه جای تأسف هم بود و من بسیار آزرده شدم از این روایت و روایت دیگری که در این کتاب بود. من پیش من عذر میخوام از بینندگان عزیز، هدف ما بیان واقعیت هست، بیان این حقیقت هست که اونهایی که امروزه دم از محبت اهل بیت میزنند خود را محب و دوستدار اهل بیت و حضرت فاطمه معرفی میکنند و چه بسا در حسینی ها سر و صورت خود را میزنند، ببینین در کتابه ها چه چیزی را درباره اصحاب رسول الله و هم در واقع اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم نوشتن. من و جناب استاد انصاری من واقعا معتقد به این هستم که این بلا و مصیبتی
که امروزه بر شیعه اومده، نه از امروز بلکه از بدو، یعنی تولد نامبارک به اصطلاح رفض که به وجود آمده، میبینیم که در حسینیه ها و در مراسم عزاداری خودشان رو میزنن، سر صورتشون رو میزنن، سینه میزنن، زنجیر میزنن، قمه میزنن، با کارد و چاقو خود رو میزنن و واقعا سزای اینها و مجازاتشون بدتر از این هست. بزنن خودشون تا جایی که میتونن، هرچی محکمتر بزنن تا اینکه به گمان خودشون اظهار محبت بیشتری بکنن، یک دیگر رو بکشن، در ایام فاتحه سینه بزنن، سر صورتشون بزنن، اما این لکه و ننگ از جبین تشیع و از جبین رفض پاک نخواهد شد. کتابهایی که شما دارید و آقای مدلیسی که یکی از استوانه های بزرگ شیعه هست، اصلا مجدد شیعه هست در زمان صفویت، و اگر آقای مدلیسی رو از حذف بکنند از فرهنگ شیعه، صدها جلد کتاب همراه با مدلیسی خواهد رفت و این تشیع نوینی و تشیع صفوی که امروز وجود داره این از بین خواهد رفت. در این کتاب اومده در صفحه 18 این کتاب روایتی رو دارد که اینو نقل کرده از تفسیر فرات کوفی، روایت از موسی ابن علی ابن موسی هست از عبدالرحمن محاربی با معنعن اینو روایت کرده تا عن ابی عبدالله جعفر ابن محمد ابن علی. جالب اینجا هست که تمام این دروغه ها و افتراهایی که میبندند به نام یکی از بزرگان و اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم. ایشون امام جعفر هم از پدر بزرگوارش و از جدش روایت میکند، قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، رسول الله فرمودند معاشر الناس تدرون لما خلقت فاطمه، ای مردم شما میدونید که فاطمه چرا آفریده شد یا برای چی آفریده شد؟ قالوا الله و رسوله اعلم، قال خلقت فاطمه تو حوراء انسیه لا انسیه، ایشان یک حور انسی هستند اما نه انسانند، حور در قالب انسان اما در واقع انسان نیستند. و قال، این نقطه که میخوام ازش، یعنی واقعا جای تعجب و افسوس داره اینجاست، و قال خلقت من عرق جبرئیل و من زغبه، حضرت فاطمه زهرا از عرق جبرئیل و از بال و پر جبرئیل آفریده شده. آیا این اظهار محبت هست؟ این کرامتی هست برای حضرت زهرا رضی الله تعالی عنها؟ و جالب اینجا هست که توضیح میدهد که و پرسیدند که یا رسول الله چگونه، با چه توجیهی حضرت فاطمه از عرق جبرئیل و پرهای جبرئیل آفریده شده؟ فرمودند که اذن انبئکم اهدا الی ربی تفاحتا من الجنه، الله متعال یک سیبی رو به من هدیه داد در بهشت، از بهشت اینو برای من آوردن، اتانی بها جبرئیل فضمها الی صدره، جبرئیل این سیب رو در آغوش گرفت، فعرق، جبرئیل عرق کرد و اون سیب هم عرق کرد و عرق جبرئیل با اون عرق سیب یک جا شد. و در ادامه میگه حتی مویچه ها و بالوپر ریز حضرت جبرئیل علیه السلام آمیخته شد با این عرق. و جالب اینجا هست که آقای مدلیسی در آخر این روایت، وقتی که این روایت رو بررسی کرده و توضیح میدهد، نمیگوید این روایت روایت دروغه، نمیگوید این روایت یک توهینی هست به حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها، اهانتی هست به رسول الله و خاندان نبوت. در ادامه توضیح میدهد که عرق، همه میدونند که عرق یعنی چی، از زغب الشعیرات الصغرا علی ریش الفرخ، و از زغب به معنی تاره های مو و پرهای ریزی هست که بر بال جوجه قرار دارند. و کونها من زغب جبرئیل، و این که چگونه فاطمه از بال و پر جبرئیل آفریده شده، اما لکون تفاحت فیها و عرقت من بینها، به خاطر اینکه این سیب در میان بالهای حضرت جبرئیل بود و عرق کرده، اول انه التصق بها بعد ذلك الزغب، یا به خاطر اینکه این سیب از جبرئیل عرق کرده بود، این در واقع آمیخته شد با اون مویچه های حضرت جبرئیل، و رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که این سیب را خورد همراه با عرق جبرئیل و با همراه با اون تکه های پر جبرئیل خوردند اون سیب را، که نهایتا از این سیب و از عرق جبرئیل و بال و پر جبرئیل نطفه حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها منعقد شده. این درباره اصل آفرینشش. اما درباره این که ایشون چرا زهرا میگن، خب زهرا همه میدونند به معنی روشنی هست، به معنی نورانیت هست و درخشندگی هست، و یک لقبی هست که به حضرت زهرا رضی الله تعالی عنها دادن. اما در اینجا واقعا یک مطالبی رو بیان کرده که نه تنها فضیلتی نیست برای حضرت زهرا، یک دروغ هست و یک افسانه هست و احادیث جعلی و 100% دروغین هست. اومدن در قالب اظهار محبت با حضرت زهرا رضی الله تعالی عنها در واقع کرامت و انسانیت و بشریت ایشان را زیر سوال بردن. در این
روایت در صفحه در جلد 43 صفحه 11 روایتی رو دارد که از روایت از عبان ابن تغلب هست. قال قلت لابی عبد الله یا رسول الله لم سمیت زهرا و زهرا، زهرا را چرا زهرا نامیدن؟ فقال لانها تظهر لامیر المؤمنین فی النهار ثلاث مرات، زیرا که ایشان در شبانه روز در هر روزی سه مرتبه برای زهرا نورافشانی میکردند، میدرخشیدند برای حضرت علی رضی الله تعالی عنهم. کان یظهر نور وجهها صلاة الغداة، وقت نماز صبح که میشد یعنی صبحگاه و سحرگاه چهره ایشان میدرخشید. کان یظهر نور وجهها صلاة الغداة و الناس فی فراشهم، زمانی که مردها هنوز خوابیده بودند زیر لحاب بودند. فیدخل بیاض و ذالک النور الى حجراتهم بالمدینه، و این سفیدی نور حضرت زهرا در تمام مدینه پخش میشد و در داخل خانه های مردم میرفت و مردم تعجب میکردند از جای بگونه ای که دیوارهای خونه های مردم در داخل خونه همه سفید میشد، روشن میشد. فیعجبون من ذالک، مردم تعجب میکردند که این نور این وقت شب در هنگام سحر از کجا آمده. فیعتون النبی، میومدند پیش رسول الله. فیسالون هم را، که ما چنین چیزی رو دیدیم. فیرسلهم الى منزل فاطمه، رسول الله ایشان میفرستاد که بریم منزل فاطمه نگاه بکنید. فیعتون منزلها فیرونها قاعده فی محرابها، میرفتن نگاه میکردن میدن بله زهرا در محراب نشسته، در محراب عبادت و مشغول عبادت هست. تصلی و النور یستع من محرابها من وجهها، و این درباره صبح میگه که نور سفیدی بود. دوباره وقت ظهر این روایت رو آورده که وقتی که ظهر میشد و میرفتند در واقع که مردم وقت ظهر میدیدند یک نور بسیار زردرنگی مدینه رو فرا گرفته، داخل اتاقهایشون پر از این نور زردرنگ شده. میومدند پیش رسول الله، یا رسول الله ما چنین دیدیم مدینه وضعیتش تغییر کرد. میگه بری فاطمه رو نگاه بکنی، خونه فاطمه. میرفتن نگاه میکردن میدیدند که ایشان در محراب نشسته و در محراب عبادت هست و دارد نماز میخواند و این نور چهره زهرا هست. وقتی که مغرب میشد باز مردم در خونه هایشون، وقتی که هوا تاریک میشد میدیدند یک نور بسیار سرخ رنگی تمام مدینه رو فرا می گرفت و در داخل خونه های مردم میرفت، دیوارها سرخ میشد. میرفتن پیش رسول الله، یا رسول الله چنین چیزی دیدیم؟ میگه بری خونه فاطمه رو نگاه بکنید. اونجا که میرفتن میدیدند که بله حضرت فاطمه زهرا در محراب عبادت نشسته و عبادت میکنند. الان این مطلب که آقای مجلسی این آورده به عنوان گوهرها و مرواریدهایی که از اخبار ائمه در این کتاب خود جمع کرده، این با کدام عقل و با کدام منطق این میشود کرامت فاطمه زهرا؟ این چه فضیلتی هست برای فاطمه زهرا؟ اینو آوردن، اینو تجسیمش کردن مانند بلا تشبیه مانند چراغ قرمز یک سر خیابان است. یک وقت صبح نمیدونه رنگش سفیده، یک وقتی رنگش زرد میشه، یک وقتی رنگش قرمز میشه، اونم به این کیفیتی که در مدینه منوره. خاص که فضیلت سازی بکنند، غافل از این. اگر واقعا فضیلت فاطمه زهرا رو میخواهید، بیایید کتاب اهل سنت و جماعت رو نگاه بکنید. اگر واقعا از دید یک بشر، از دید یک انسان خردمند میخواهی فاطمه زهرا رو نگاه بکنید، بیایید روایات اهل سنت و جماعت رو نگاه بکنید که یک دید واقع گرانه ای دارند و واقعیت و حقیقت هست. این احادیث جعلی و روایات دروغین نه تنها خدمتی به اسلام نکرده، بلکه چهره واقعی حضرت زهرا رضی الله تعالی عنها را دگرگون کرد و ایشان رو یک موجودی نمیدونم چند رنگ و چند در واقع چهره معرفی کردن و در واقع اصلش رو از پر جبرئیل و عرق جبرئیل، که واقعا این بزرگترین اهانت از به حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها. بیان شیعه در ایامی که به عنوان فاطمیه اعلام کردند و سر صورت خود را میزنند، اعلام براءت بکنند از چنین کتابی و از چنین مطالبی که چنین انسان هایی که به عنوان استوانه های علمیشون هستند و نظریه پردازان مذهبشون هستند، اومدن به حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها اهانت کردند. جزاکم الله خیر. بله بینندگان عزیز گرامی، طوری که دیدید این بس نبود که تهمت میزنن به سیدنا علی رضی الله تعالی عنه که مردای نامحرم رو در کوچه و بازار که میدید میگو برید که علیاذ بالله فاطمه زهرا مشتاق دیدار شماست، و اونام که میومدن در خونه حضرت فاطمه در میزدن و محبوبه من حالت خوبه چطوری. حالا در این روایت میبینید که پیامبر صلی الله علیه و آله کل اهل مدینه رو میفرستادن علیاذ بالله که برید ببینید که فاطمه در محرابش هست و در اونجا داره عبادت میکنه. میخوان با این دروغ ها، میخوان با این مسائل مزخرف، با این احادیث جعلی فضیلتی برای فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها بتراشن و مردم ساده‌لوح رو فریب بدن و با ذکر این مطالب
مردم رو متاثر بکنن. اما الحمدلله الحمدلله برادران و خواهران شیعه ما بیدار شدن و دیگر این دروغ ها و این تهمت ها و افتراعات رو در حق اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قبول نمی کنن. جناب استاد سلیمانی، طوری که استاد فرمودن، ای کاش امروز در دنیا این مذهب مزخرف یا بگیم روافض وجود نداشتن تا ما مجبور نمی شدیم این گونه مسائل رو مطرح بکنیم. دوست داریم بیشتر در مورد فضائل فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها از شما بشنویم. من فقط یک نکته رو اینجا اشاره بکنم. اینا در کتاباشون میارن که رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان پدر فاطمه و امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب رضی الله تعالی عنه به عنوان همسر فاطمه هی مردای نامحرم و بیگانه رو میفرستن که برید دختر منو ببینید یا برید همسر منو ببینید، در حالی که ما روایت داریم در کتب اهل سنت که روزی پیامبر صلی الله علیه و آله با صحابه صحبت میکردن در مسجد، پرسیدن که برای یک زن مسلمان چه چیز خوب است، برای یک خانم یک بانوی مسلمان. میگن در اون مجلس هیچ کی نتونست این سوال رو جواب بده. فرستادن به دنبال فاطمه، گفتن که از فاطمه بپرسید. وقتی از فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها این سوال پرسیده شد، فرمودن که بهترین چیز برای یک زن مسلمان این است که نه اون نامحرم رو ببینه و نه نامحرم اونو ببینه. این از فاطمه ای که ما میخوایم معرفی بکنیم، نه اون فاطمه ای که مجلسی و کلینی و این نوکران ابن سبعی یهودی میخوان برای مسلمان ها معرفی بکنن. جناب استاد در خدمت شما هست. خیلی ممنونم. اگر واقعا همجوری که استاد فرمودن بررسی این موارد آدم مجبور نباشه اصلا من مطرح کردن این روایت های جعلی و ساختگی و نسبت دادنش به بانوی بزرگواری به مانند فاطمه زهرا که حقیقتا سردار بانوان دو عالم هست، قلب انسان رو به درد میاره. یعنی واقعا انسان نمیدونه چی باید بگه در مقابل همچین توهین ها و اهانت هایی به شخصیتی که انسان واقعا در برابرش عاجزه. من خدا رو شاهد میگیرم، من خودم حقیقتا وقتی درباره فاطمه زهرا چه مطالعه میکنم چون الان که دارم میخوام صحبت بکنم نمیدونم از کجا باید بگم و چی باید بگم. یعنی از بس شخصیت عظیمی است. وقتی درباره اهل بیت پیامبر خدا وقتی صحبت میشه، وقتی راجع به دختر رسول صلی الله علیه و سلم با اون شخصیتی که الله متعال و به فرشته ای فرستاد، من جا داره که اشاره بکنم به روایتی که امام ترمذی نقل کرده از حذیفه بن یمان رضی الله عنه صحابی بزرگوار رسول صلی الله علیه و سلم که روزی رسول الله صلی الله علیه و سلم در محفلی نشسته بودند و فرمودن که فرشته ای اومده پیش من، هذا ملك ينزل الى الارض، فرشته ای اومده به سمت زمین و این فرشته برای اولین باره که داره میاد، اولین باری که این فرشته داره میاد روی زمین، تا به حال نیومده و اجازه گرفته از پروردگارش استعذن ربه عز وجل که بیاد به من سلام بکنه. فقط این یک کارش. یک فرشته ای از آسمون اومده پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم تا سلام بکنه به رسول الله صلی الله علیه و سلم، برای اولین بار اومده روی زمین سلام بکنه و یک مژده‌ای بده به رسول الله صلی الله علیه و سلم. یک فرشته رو الله تعالی فرستاده پیش پیامبرش تا بیاد و یه مژده بده به پیامبرش. اون مژده چیه؟ اون مژده اینه که پیامبر اکرم علیه السلام فرستاد فرمودن که این فرشته فرستاده شده تا بیاد به من سلام بکنه و به من بشارت بده. بشارت بده که چی؟ که فاطمه سیدت و نسای اهل الجنه، بانوی بانوان بهشته، و الحسن و الحسین سیدا شباب اهل الجنه، حسن حسین سردار جوانان بهشتن. الله تعالی میدونه که پیامبرش محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم چقدر فاطمه رو دوست داره، میدونه که چقدر محبت داره نسبت به این دختر و به خاطر همین میخواد تسلا بده دل پیامبرش رو، چون فاطمه زهرا در میان دختران رسول صلی الله علیه و سلم کسی بود که بیشتر از هر کدوم، بیشتر از اگر در کل اهل بیت رسول صلی الله علیه و سلم، اگر در کل زنان مسلمان ما بیایم
بررسی بکنیم بانوی به مانند فاطمه زهرا پیدا نمی کنیم در ارج و مقامش و از یک طرف در صفاتی که داشته من جمله صبرش، چقدر این بانو صبور بود، بانویی که در حیاتش تمام خواهران و برادرانش جلوی چشمش از دنیا رفتن، کسی که مادرش جلوی چشمش از دنیا رفت، خدیجه وقتی از دنیا رفت جلوی چشمش، بعد از خدیجه هر سه برادرش عبدالله، طاهر و قاسم، یا عبدالله ابراهیم و قاسم از دنیا رفتن. و موضوع مادر رو ذکر کردید، امومنی خدیجه، اونم چه از بین رفتنی که در این زن ثروتمند قریش در ناز و نعمت زندگی میکرد، در قصر زندگی میکرد، به خاطر اسلام و به خاطر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم با همین دختر خرسال میاد در شعب ابی طالب، در اون وضعیت در سختی و در اون سه سال گرما و شدتی که صحابه حتی مجبور شده بودن پوست درخت ها رو بخورن، برگ درخت ها رو میخوردن. فاطمه زهرا تو اون شرایط 12 سال بیشتر سن نداشت، 12 سالش بود وقتی که مادر از دنیا رفت، حدود 15 سال سنش بود فقط. بعد از این که در مسیر هجرت وقتی حرکت میکردن میومدن هجرت بکنن، رسول الله صلی الله علیه و سلم قبلا هجرت کرده بودن، فاطمه زهرا و ام کلثوم این دو خواهر بزرگوار در خانه مونده بودن، چون زینب ازدواج کرده بود قبلا و رقیه هم ازدواج کرده بود با عثمان رضی الله عنه، هجرت کرده بود و از اهل بیت فقط فاطمه مونده بود، ام کلثوم مونده بود و سوده رضی الله عنها همسر رسول صلی الله علیه و سلم. اینها رو رسول صلی الله علیه و سلم وقتی که صحابی رو فرستادن به دنبال اونها کنه رو بیارن، در مسیر راه حتی در مسیر هجرت هم وقتی که سوار بر شتر بودن، یک انسان فاسق و فاجری به نام هویرس این اومد و شتر اونها رو با شمشیر زد و فاطمه زهرا از شتر به زمین افتاد و پاش زخمی شد. و به خاطر همین انقدر رسول صلی الله علیه و سلم فاطمه زهرا براش عزیز بود و براش مهم بود که وقتی که فتح مکه اتفاق افتاد و مکه رو فتح کردن، دستور داد اون اسامی که رسول صلی الله علیه و سلم اینها رو ذکر کرد که این عده رو هر جا دیدید بکشید، ولو اینکه به پرده کعبه آویزون بودن. یکی از همونها همون کسی بود که فاطمه رو اذیت کرده بود، هویرس رو دستور دادن که این رو هر جا دیدید بزنید و بکشیدش. و علی رضی الله عنه که بعدن همسر و این افتخار نصیبش شد که همسر فاطمه زهرا باشه و در مکه مکرمه دنبال این شخص میگشت و اون رو به درک واصل کرد. و تمام روایتایی که ما نگاه میکنیم، چرا الله تعالی فرشته‌ای رو میفرسته بیاد پیش رسول صلی الله علیه و سلم تا اون رو بشارت بده به این بانو، چون فقط این بانو مونده. از بین دختران رقیه فوت کرد و بعدش زینب، ام کلثوم فوت کرد، زینب فوت کرد، اینا همه فوت کردن و عایشه و فاطمه زهرا این رو میدید جلوی چشمش که اینها فوت کردن، همه اینها جلوی چشم فاطمه زهرا از دنیا رفتن. علاوه بر سختی‌ها، جنگ‌ها، مشکلات، غزوات و تمام نمونه‌ای که خودتون در ابتدای برنامه اشاره کردین، عقبه ابن ابی معیط ملعون وقتی که اومد روی سر رسول صلی الله علیه و سلم، اون پس افکنده شتر و اون به هر حال کثافتایی که در شکم شتر بود انداخت، فاطمه زهرا با اینکه اون موقع 7 8 سال بیشتر سن نداشت رفت و اونها رو جمع می‌کرد. فاطمه زهرا رو انقدر رسول صلی الله علیه و سلم دوست داشت که از بین دختران، حتی وقتی که ذکر می‌کردن اونجایی که بر روی کوه صفا رفت رسول صلی الله علیه و سلم و میگفت که یا فلانی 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 مواظب خودتون باشین، از بین تمام دخترانش فاطمه رو ذکر کرد. ای فاطمه دختر محمد، عمل بکن که من روز قیامت نمیتونم به تو کمک بکنم. چرا فاطمه رو ذکر کرد؟ در حالی که زینب هم بود، در حالی که رقیه هم بود، در حالی که ام کلثوم هم بود، به خاطر محبت زیادش نسبت به فاطمه زهرا. چرا فاطمه زهرا رو در جریان بنی مخزوم وقتی که بحث دزدی مطرح شد و بحث قصاص مطرح بود، اومدن که یک کسی رو شفاعت بکنن تا قصاص نشه، دستش قطع نشه، فرمود به خدا قسم اگر فاطمه دختر محمد هم دزدی بکنه دستش رو قطع میکنم، در حالی که در اون زمان هنوز دختران دیگه هم در قید حیات بودن. چرا که پیامبر اکرم علیه السلام عزیزترین شخص براش فاطمه زهرا بود. حالا الله تعالی در این روایت که امام ترمذی نقل کرده، فرشته ای رو میفرسته پیش رسولش تا اون بشارت بده که این بانو، این دختر که ام ابی هاست، مادر پدر خودش است، در مشکلات، در سختی ها مادری کرده برای رسول صلی الله علیه و سلم، همراهش بوده، براش غم رسول، غصه رسول، زخم رسول، گرسنگی رسول، تشنگی رسول براش مهم بوده، جانش رو فدا میکنه برای پدرش، چرا که در دامان خود رسول صلی الله علیه و سلم بزرگ شده. دختر خدیجه کبراست، همون خدیجه که کل زندگیشو فدا کرد برای رسول صلی الله علیه و سلم. و جالب اینجاست خدیجه کبرا وقتی که فاطمه زهرا رو شیر میداد، با اینکه رسم بود که هر کسی که به دنیا میمد از یک خانواده با اصل و نسبی میومدن از اطراف و اکناف مثل حلیمه سعدیه در هنگام تولد رسول صلی الله علیه و سلم، اطفال رو میوردن تا اونها رو شیر بدن، دایه میو گرفتن براشون. اما اومدن تا فاطمه زهرا رو هم وقتی به دنیا اومد،
ببرن بشیر بدن، اما خدیجه کبرا نداد دخترش رو. خدیجه کبرا خودش 2 سال تمام به دخترش فاطمه زهرا شیر داد، و نه تنها بهش شیر داد، بلکه بهش حکمت داد، بهش صبر داد، بهش استقامت یاد داد. همین که دراش شیر میداد، داشت تمام صفات وجود خودش رو منتقل میکرد به فاطمه زهرا. فاطمه زهرا در مکتب خدیجه کبرا صبر یاد گرفت، استقامت یاد گرفت، فداکاری یاد گرفت، حجب و حیای خدیجه کبرا رو به ارث برد و یاد گرفت، و از رسول صلی الله علیه و سلم هم یاد برده بود اینها رو. رسول الله صلی الله علیه و سلم نهایت بیش از حد دوست دارن فاطمه زهرا رو، اصلا نمیتونن تحمل بکنن توهین به فاطمه زهرا، اهانت به فاطمه زهرا، و کوچکترین دردی به فاطمه زهرا برسه از اطرافیان، الله تعالی این رو میدونه. فرشته فرستاده برای پیامبرش که پیامبر من به فاطمه خودت بگو که سردار بانوان بهشت فاطمه است. نه تنها فاطمه، پیامبر اکرم علیه السلام نه تنها فاطمه رو دوست داره، بلکه 2 تا فرزنداش هم دوست داره، حسن حسین رو هم دوست داره. چرا حسن حسین رو دوست داره؟ چون اینها دخترای این فرزندها پسرهای فاطمه زهران، چون اینها پسرهای رسول صلی الله علیه و سلم هستند. رسول الله صلی الله علیه و سلم حسن و حسین رو مادر شهداست، فاطمه زهرا مادر 2 شهید بزرگواره، مادر کسانیه که در همین روایت الله تعالی اونها رو سردار جوانان بهشت نامیده. الله تعالی میاد و میدونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم حسن و حسین رو هم انقدر دوست داره که میفرمود این 2 گل خوشبوی منم، من اینها رو بو میکنم. در روایتی که باز ابو هریره رضی الله عنه در باز بخاری ذکر شده، میفرماید که ما یک روز با رسول صلی الله علیه و سلم رفتیم به دم خانه فاطمه زهرا رضی الله عنها، و رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن اثم لوکا، حسن جون اینجاست، عزیز من اینجاست، جگرگوشه من اینجاست. این لفظی که برای محبت استفاده میشد برای فرزندان، و رسول الله صلی الله علیه و سلم منتظرن تا حسن بیاد، حسن تا رسول الله صلی الله علیه و سلم با دیدنش انرژی بگیرن. فاطمه زهرا مشغول غسل دادن و نظافت حضرت حسن بود و لباسی به تنش کرده بودن. حضرت ابو هریره میفرمایند که حضرت حسن وقتی که اومد همینجوری از دور داشت میدوید و آغوش باز کرده بود برای رسول صلی الله علیه و سلم. وقتی که رسید، رسول صلی الله علیه و سلم اون رو در آغوش گرفت و اون هم پیامبر رو در آغوش گرفت، هر دو تا همدیگر رو در آغوش گرفتن. رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که حسن رو در آغوش میگرفت، علی رو هم در آغوشش داشت. وقتی که حسن رو در آغوش میگرفت، فاطمه زهرا رو در آغوش داشت. وقتی که حسن برای پیامبر اکرم علیه السلام هم فاطمه بود هم علی بود. علی که ما در بحث فضیلی که از فضائلی که برای فاطمه زهراست، وقتی که نگاه میکنیم همسر فاطمه زهرا کیه؟ علی کیه؟ علی شیر خداست، علی فاتح خیبره، علی اون جوان مردیه که در دامان رسول صلی الله علیه و سلم بزرگ شده، علی همون کسی که پا به پای فاطمه در همین مکتب بزرگ شده، علی کسی که رسول الله صلی الله علیه و سلم از بین تمام صحابه‌ای که خواستگار بودن، علو بر علی رضی الله عنه در مدینه منوره، ابوبکر اومد خواستگاری جواب نگرفت، عمر اومد خواستگاری جواب نگرفت، عبدالرحمن ابن عوف اومد برای خواستگاری، همه اینها رو رسول صلی الله علیه و سلم به نحوی کریمانه و با این جمله که فرمودن من منتظر تقدیر الله متعال هستم، اینها رو رد کرد، چون در ذهنش این بود که علی رو نگه داشته بود برای فاطمه زهرا. علی همون کسی که در بستر خواب رسول صلی الله علیه و سلم در شب هجرت جان خودش رو به کف گرفت و رفت در بستر خوابید. همه اینها حسن و حسین، اینها رو هم الله تعالی میدونه که پیامبر اکرم علیه السلام حسن و حسین رو چقدر دوست داره، چون اینها یادگار فاطمه هن. چون اینها یادگار علی هن. چون اینها از فاطمه و علی هستند. در این روایت باز رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که این فرشته اومد و من سلام کرد، علاوه بر این که سلام کرد گفت که الله تعالی فاطمه رو سردار زنان بهشت قرار داده و حسن و حسین هم سردار جوانان بهشتی هستند. این یکی از روایت هایی که این بانوی بزرگوار، بانویی که سردار زنان بانوان بهشته، و در روایت دیگری باز که ام المؤمنین عایشه رضی الله عنها میفرماید، روایت مفصلی است، من فقط به یک بخشش اکتفا میکنم، که اونجا سیدت النساء العالمین ذکر میشه، بانوی بانوان عالم، بانوی بانوان عالم. در این که فاطمه زهرا افضلیتش در بهشت بر همه، بر تمام زنهایی که در بهشتن، هیچ کسی شک نداره در این موضوع، کسی شک نمیکنه در این که بانوی بانوان بهشته، کسی برای این که در بین امت اسلامی هم طبق این حدیثی که امام بخاری از عایشه صدیقه نقل میکنه، و جالب اینجاست سمید. که مادر خودش، مادر میدونه که پیامبر چقدر فاطمه زهرا رو دوست داره، و وقتی از مادر پرسیدن، در روایت دیگری از مادر پرسیده شد که عزیزترین فرد به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم کی بود، از ام المؤمنین عایشه میپرسن، چون از هر کس دیگری پیامبر رو بهتر شناخته، میدونه که پیامبر کی بیشتر دوست داشت، فرمود فاطمه، فاطمه رو از هر کس دیگری بیشتر دوست داشت. همینایی که میخوان امروز اینطوری وانمود بکنن که گویا عایشه با فاطمه دشمن بود،
بیشترین روایت هایی که در فضل فاطمه زهرا ذکر شده نزد اهل سنت راویش عایشه صدیقه است. عایشه صدیقه میدونه چون پیامبر رو دوست داره و هر کسی که پیامبر اون رو دوست داره هم عاشق اون شخص عایشه صدیقه. اگر فاطمه رو چون میدونه که پیامبر خدا فاطمه رو بیش از حد دوست داره و محبت پیامبر نسبت به فاطمه برای عایشه مهمه. عایشه هم هر اون چیزی رو که پیامبر دوست داره عایشه دوست داره. فاطمه رو پیامبر اکرم علیه السلام دوست داشت، عایشه صدیقه هم فراوان دوست داره فاطمه زهرا رو. و یکی از روایت هایی که مادرمون درباره فاطمه زهرا نقل می‌فرمایند فرمودن که عزیزترین انسان به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم فاطمه زهرا بود. فاطمه زهرا وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم از سفر برمیگشتن، هر سفری که برمیگشتن می‌رفتن اول مسجد النبی نماز می‌خوندن، بعد می‌رفتن به دیدن فاطمه. فاطمه رو می‌رفتن می‌دیدن، ملاقاتش می‌کردن. فاطمه زهرا این بانوی بزرگوار وقتی که انسان بیاد این مودلی بخوایم به این گونه روایت‌های جلی و ساختگی درباره حجبش، درباره حیاش، درباره عفتش، درباره عظمتش، اینها واقعاً جای تأسف داره. وقتی که ما بخوایم به بهانه به نام تعریف به توجیه پذیر نیست واقعاً این مسائل، این روایت‌ها کجای اینها تعریفه، کجای اینها تمجید از فاطمه زهرا است. فاطمه‌ای که ما می‌شناسیم، فاطمه کسیه که حاضر نیست نامحرمی به سمت اون نگاه بیاندازه. در روایتی که باز در ایام اواخر عمر مبارک فاطمه زهرا که به اون خواهیم رسید، ابوبکر صدیق رضی الله عنه وقتی که اومد و می‌خواست فاطمه زهرا رو ببینه و بهشون صحبت بکنه، آمدن و داخل شدن. حضرت علی رضی الله عنه فرمود که فاطمه، ابوبکر اومده می‌خواد ببینه تو رو، حالا اجازه میدی بیاد یا نه؟ فاطمه زهرا چی پرسید؟ علی تو اجازه میدی که بیاد داخل؟ شوهرشه، میدونه که بعد از شوهرم اجازه بگیرم، با اینکه علی رضی الله عنه خودش گفت ابوبکر اومده اجازه میدی، حالا اجازه میخواد بگیره. باز هم حجبش، حیاش، عفتش دختر خدیجه کبرا است، دختر پیامبر اکرم علیه السلام. مادرمون عایشه فرمود من انسانی شبیه تر به پیامبر در صفاتش، در کمالش، در جمالش، در اخلاقش از فاطمه ندیدم. من ندیدم کسی شبیه‌تر به پیامبر از فاطمه باشه. این جمله عایشه صدیقه رضی الله عنها است. فاطمه این صفات رو از پیامبر در وجود داره. علی رضی الله عنه پرسید که ابوبکر می‌خواد بیاد ببینتت، اجازه میدی؟ یعنی گویی که خودش راضی هست. باز هم حجبش، حیاش و عفت فاطمه زهرا اجازه نمیده که از شوهرش اجازه نگیره. گفت فرمود که آیا شما اجازه میدید بیاد؟ شما راضی هستی بیاد؟ گفت بله، من مشکلی ندارم. و ابوبکر صدیق اومد و صحبت کرد با فاطمه زهرا. اینها اگر بخوایم، اینقدر روایت ها زیادن، اینقدر روایت ها زیادن درباره فضل فاطمه زهرا، و به همین من اکتفا میکنم. برمیگردم سر حدیث اولی باز هم که الله تعالی فرشته ای فرستاد تا به پیامبرش بشارت بده که دخترت فاطمه زهرا سردار بانوان بهشته و در روایت دیگری سردار بانوان عالمه، و حسن و حسین که دو یادگار فاطمه زهرا هستن، اون دو شهید بزرگوار، اون دو انسان بزرگوار، اونهایی که در اون دو بزرگواری که در دامن فاطمه زهرا و علی مرتضی بزرگ شدن هم دو سردار جوان باشید. جزاکم الله خیر، تشکر میکنم. واقعا در این فضای واقعا گلستان اهل بیت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بودن واقعا لذت بخشه. آدم دلش نمیخواد که از اینجا خارج بشه، اما مجبوریم تا مدعیان دروغین محبت فاطمه، مدعیان دروغین محبت اهل بیت رو نشناسیم و چهره واقعی اینا رو به شما عزیزان افشا نکنیم، نمیتونیم اون فضائل و اون مناقب والای اهل بیت رو پررنگ بکنیم در جامعه. اینا از فاطمه یک زنی ساختن که بعد از پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم هم مغمش این بود که یه تیکه زمین به دست بیاره، یا دنبال درهم و دیناری بود که از پدرش بهش به ارث رسیده. از فاطمه کسی رو ساختن که دست حسن و حسین رو میگرفت و در کوچه پس کوچه مدینه در خونه مردم رو میزد که ای مردم بیایید، شوهر من تو خونه خوابیده و از ترس ابوبکر و عمر نمیتونه بیاد بیرون، بیایید حقش از اونا بگیرید. از فاطمه کسی ساختن که شوهرش هر کی رو که سلمان و جابر و هر کی رو میدید کوچه و بازار میفرستاد که برید که همسر من ناراحته و شما رو میخواد ببینه. علی کل حال مجبوریم که بعضی از این چیزها رو، گرچه میدونیم که باعث آزردگی خاطر بعضی از بینندگان عزیز میشه، اما ما مجبوریم تا شما بشناسید شاگردان عبدالله ابن سبی یهودی که چطور میخوان با بدنام کردن اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به شخص رسول الله و به دین مقدس اسلام ضربه بزنن. جناب استاد در خدمت شما هستیم.
منگونه که شما واقعا اشاره کردید مطالبی که برگرفته از روح قرآن و روح سنت است و هماهنگ و همسو با سرشت بشری و انسانی هست، واقعا بسیار دلنشین و قابل پذیرش هست و مطالبی رو که برادر عزیزم بیان کردن جناب استاد سلیمانی واقعا یعنی انسان را به یک روحانیت بسیار والایی و سوق میدهد و انسان را واقعا اون معنویت قلبی انسان را بسیار زیاد خواهد کرد. اما وقتی که برمیگردیم به کسانی که مدعی محبت اهل بیت هستند، خصوصا حضرت فاطمه که اینو جز افتخاراتشون میدونند که ما به خاطر محبت فاطمه دهه فاطمی رو گذاشتیم، به خاطر اظهار فضایلش، به خاطر اظهار دشمنی با دشمنانش، این ادعا رو دارن. اما وقتی که برمیگردیم به کتابهای همین آقایون میبینیم که از اینها کسی بیشتر به فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها دشمنی نکرده، صفات روحانیش را، صفات اخلاقیش را، حتی صفات جسمانی ایشان را، صفات بشری ایشان را زیر سوال بردند و ایشان را یک موجودی که اصلا بشر نیست، خلاف بشر هست، نه فرشته هست و نه بشر هست و نه موجود دیگر، اینو در واقع ساختند از فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها. یکی از توهین‌هایی که واقعا بسیار سنگین هست این است که درباره ویژگی‌های جسمانی حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها یعنی صحبت کردن، واقعا یعنی زبان انسان به لکنت می افتد و نمی تواند این مطالب را بیان بکند. اما چاره نیست، باید واقعیت این کتابه ها را، واقعیت این کسانی را که امروز به عنوان استوانه های علمی پیروان مذهب اهل بیت و طرفداران اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم مطرح می شوند، باید این واقعیت را برای همگان آشکار کرد تا اینکه انسان های عاقل، انسان های خردمند ببینند اون چیزی را که واقعا حقیقت هست و واقعیت هست و برگرفته از آیات قرآن و احادیث رسول الله و سرشت و فطرت انسانی هست و اون چیزهایی را که خیال و افسانه و تخیل هست، که من مطمئنم که این روایات جعلی را به قصد و به هدف ضربه زدن به اسلام و اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان کردن. روافض و دشمنان که یهود زادگانی هستند و پیروان عبدالله ابن سبا هستند، با تو حربه اومدند اسلام را از بین بردند، یا با حربه محبت اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم که با این با ادعای محبت اومدند روایاتی رو اینچنین ساختند، کرامت رسول الله، حضرت علی، فاطمه و بقیه اهل بیت رو زیر سوال بردند که انشاءالله بین مطالب ما به صورت مفصل خواهیم پرداخت، یا با عنوان این که محب اهل بیت هستند و دشمنانی رو ساختند که اینا دشمنان اهل بیت بودند، بی خاطر ما اونها رو دشمن می‌داریم، لعن و نفرین می‌کنند، اونها رو تکفیر می‌کنند و در هر چیزی و هر فضیلتی که برایشون ثابت شده باشد، حتی ولو این که به بهای بیخرد بودنشون باشه، به بهای زیر پا گذاشتن عقل و منطق و قرآن و حدیث باشه، میخوان تمام فضایل اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم رو در واقع زیر پا بگذارن و از طرف دیگر اهل بیت رو هم به خاطر با روایات جعلی اومدن اینها رو از اون دایره و محدوده انسانیت در واقع بیرون کردن. یکی از این مطالب این هست که درباره حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها میگویند که ایشون حسن و حسین را از رانشون به دنیا آوردند. واقعا مثلا اصلا این مسئله رو یعنی نام بردنش واقعا هم بسیار سخته، اما این نه تنها که یک مسئله‌ای هست که اتفاق افتاده، بلکه اینو جز معجزات میدونن، جز معجز فاطمه زهرا میدونن که فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها یعنی این فرزندانش یعنی فرزندان طبیعی نبودند، مثل بقیه انسان‌ها به دنیا نیومدن و ایشان از ران پای حضرت زهرا رضی الله تعالی عنها به دنیا اومدند. روایتی هست در بحار الانوار جلد 3 صفحه 256 و همچنین در کتاب عیون معجزات. این واقعا جالب هست اسم این کتاب که عیون المعجزات، یعنی معجزه های سرآمد، یعنی تیتر معجزات که در این کتاب اومدن این مطالب را ذکر کردن. حسین ابن عبدالوهاب صفحه 51 و همچنین مدینه المعاجز بحرانی جلد 3 صفحه 226 و روایات بسیار زیادی متأسفانه در این زمینه وجود داره که در برنامه های دیگر اینها را برخی رو خدمت بینندگان بیان کردیم که معتقدند که
زمانی که فرزندان ائمه به دنیا میان به صورت چهارزانو و نشسته به دنیا میان و یک وضعیتی که واقعا این کرامتی نه برای این ائمه هست نه برای فرزندانشون هست و نه حرمتی برای مادرانشون به جا گذاشته. این روایت رو من از خود این کتاب بهان الاحوال جلد 43 بخونم و مطالب دیگری که در این زمینه وجود دارد. در اینجا در صفحه جلد 43 صفحه 256 روایت 36 که اینو نقل کرده از عیون المعجزات مرتضی، روی ان فاطمه ولدت الحسن والحسین من فخذها الایسر، روایت شده که حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها در صفحه 256 که فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها فرزندشون را، فرزندانشون را، یعنی حضرت حسن و حسین را از ران پای چپش به دنیا آورده. و جالب اینجاست که روایت دیگری در این زمینه هم وجود دارد که مثلا به طور مثال در کتاب هدایت الکبری حسین ابن حمدان صفحه 180 در اونجا این به این گونه آمده که ولدت الحسن والحسین من فخذها الایمن، حسن و حسین از پای راست به دنیا آمدند و ام کلثوم زینب و زینب من فخذها الایسر، و این دو فرزند و دخترشون از پای چپشون در واقع به دنیا آمدند. و اضافه بر این روایات دیگری وجود داره که درباره ولادت ائمه هست که این از زبان حضرت امام عسکری رحمت الله علیه اینو بیان کردند که انا معاشر الاوصیاء لسنا نحمل فی البطون، ما اوصیاء، ما وصیانی که اوصیاء رسول الله صلی الله علیه و سلم هستیم، ما یعنی در شکم مادرانمون، یعنی وقتی که مادرانمون باردار میشوند ما در شکم مادر قرار نمیگیریم، لسنا نحمل فی البطون و انما نحمل فی الجنوب، بلکه ما در سینه های مادرانمون، در پهلوهای مادرانمون در واقع قرار میگیریم، ولا نخرج من الارحام، ما از راه طبیعی بیرون نمیاییم، و انما نخرج من الفخذ الایمن من امهاتنا، ما از پای راست مادرانمون در واقع به دنیا میاییم. به چه دلیل؟ لاننا نور الله الذي لا تناله الدانسات، زیرا که ما نور الهی هستیم و نور الهی هیچگاه آغشته به آلودگی ها و نجاست ها نمی شود. من واقعا یعنی تعجب کردم وقتی که این روایت رو خوندم و روایات دیگری در این زمینه وجود داره که از یک طرفی اومدند و خودشون ادعا می کنند و روایاتی که قطعا هر دو طرفشون یعنی جعلی و ساختگی هست. از یک طرف اومدند ادعا کردند که حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها و همچنین دیگر فرزندان انبیا عادت ماهیانه ندارند، یعنی این که اصلا نجاستی وجود نداره. از طرف دیگر اومدند و ادعا می کنند که ولی حضرت فاطمه زهرا فرزندانشون رو از پاها در واقع به دنیا آورده. و همچنین مثلا در این کتاب می خونیم روایت بسیار زیادی هست، بتول التي لم تر حمره قط اي لم تحز فان الحيض مكرون في بنات الانبياء، در بنات انبیا این واقعا یعنی یک چیز مکروهی است و قابل پذیرش نیست. و در جای دیگر می فرماید که این روایتی که در اینجا آورده که باز هم حضرت رسول الله صلی الله علیه که حضرت ابی جعفر عن آبائه علیه السلام میگوید که قال انما سمیت فاطمه بنت محمد الطاهره لطهارتها، ایشون بین خاطر گفتند که طاهره به خاطر طهارتشون، من کل دنس، از هر گونه ناپاکی، و طهارتها من کل رفث، از هر گونه آلودگی ایشون پاک بودند، ما رأت قط یوما حمره ولا نفاسا، ایشون هیچ وقتی خون سرخی رو ندیدند، نه در عادت ماهیانه و نه در هنگام زایمان. و روایات دیگری که در این زمینه وجود داره که بسیار زیاد هست. این واقعا بزرگترین اهانت به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم هست که بیان چیزی را که واقعیت نداره، اونم در این ریزکاری های زندگی یک فردی، در مسائلی که حتی بیانش برای انسانها واقعا بسیار سخت و قابل پذیرش نیست. و مسائل بسیار زیاد دیگری رو در این زمینه آوردند که این واقعا بزرگترین بی‌حرمتی به اهل بیت رسول الله و حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها. بین اکتفا نکردن، مسائل دیگری رو که در برنامه قبل هم یک اشاره کوتاهی داشتیم به مطلبی رو که آقای صاحب علامه البیضا مطرح میکند که این تنها در این روایتی که عرض کردم هم در علامه البیضا اومده و روایت دیگری که در علامه البیضا آقای انصاری تبریزی ذکر میکنه که فاطمه زهرا علی اعوذ بالله سینه هایشون این جزء معجزات هست و جزء افتخارات زهراین ذکر کرده که معجزه شون این بوده که بچه هاشون رو از پشت سر شیر می دادن، یعنی سینه هاشون به اندازه طولانی بود که از پشت سر روی شانه می انداختند و شیر می دادن. این واقعا اگر اینها اهانت نیست به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه وسلم و به حضرت فاطمه، اهانت چی هست؟
با چه رویی و با چه انگیزهی چنین انسانهای میان و دهه فاطمی رو میگرند که ما میخواییم از فاطمه زهرا یعنی دفاع بکنیم. و اگر واقعا بالفرض این و بالفرض محال که از نظر تاریخی هیچ گونه صحتی نداره، اگر عمر یا هر کسی دیگری، کنفود هر کسی دیگری دروازه رو کوبیده باشه به پهلوی حضرت زهرا رضی الله تعالی عنها، این اهانتش بسیار کوچکتر هست و پایینتر هست از اینکه بیاند و از نظر ویژگی های جسمانی اون هم تا این عمق بیان به حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها یعنی توهین بکنن. روایت بسیار جالبی رو برادر بزرگوارمون اینجا بیان فرمودند که حضرت فاطمه، حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که از سفری برمیگشتند، اولین کسی که میرفتند ملاقاتش حضرت فاطمه زهرا بود. خب این یک فضیلت هست، یک کرامت هست برای حضرت فاطمه زهرا که نشانگر این است که رسول الله صلی الله علیه و سلم چقدر با ایشان محبت داشت، چقدر به ایشان وابسته بودند و چقدر به ایشان نزدیک بودند که در میان تمام خویشاوندانش و از میان تمام همسران و دوستانش فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها را اولویت میدادند. اما این انسانهای یعنی بیخرد اومدن از همین یعنی از همین جنس فضائل میخوان فضائل دیگری رو برای فاطمه زهرا مثلا بیان بکنند و اون واقعا جای ننگی هست برای تمام کسانی که این روایت رو جعل کردند، برای تمام کسانی که این روایات رو نوشتن، برای تمام کسانی که امروزه خودشون نسبت میدن به این افراد مانند آقای مجلسی و بقیه و به مذهبی، واقعا این ننگ هست برای اونها که خودشون رو به اسلام بیان نسبت بدن با وجود چنین روایاتی که در اینجا وجود داره. روایت کردن از باقر و صادق و در روایتی از امام رضا این آوردن روایت کردن که انه کان النبی صلی الله علیه و سلم لا ینام حتی یقبل عرض وجه فاطمه و یزع وجهه بین ثدی فاطمه و یدعو لها. رسول الله هر شب عادتشون این بود قبل از اینکه بخوابن می اومدن صورت فاطمه رو می بوسیدن و سر مبارکش رو در میان سینه های فاطمه قرار می دادند و می بوسیدند و می بویدند این سینه های ایشان را. این اگر واقعا این افترا نیست، اگر این اهانت نیست، اگر این بی حرمتی نیست، اگر این خروج از اسلام و خروج از محبت اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست، پس نمی دونم که این کفر به اهل بیت و اهانت به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم چه معنی داره. این مطلبی که عرض کردن در بحار الانوار اومده، جلد 43 صفحه 42 و همچنین در کشف الخمه علی ابن ابی الفتح اربیلی جلد 2 صفحه 95. و جالب اینجا هست که خب ما میگیم خب مجلسی یک اشتباهی رو کرده و رفته و مرده و حسابش هم با خدا که خدا از ایشون که نگذره از کسانی که واقعا به اهل بیت رسول الله این گونه اهانت کردن. اما امروزه هم انسان‌های بی‌خردی هستند که امروزه هم وقتی کتاب می‌نویسن به عنوان مناقب و فضائل همین خرافات را و همین خزعبلات را، همین اهانت ها و افتراها را می آورند و مطرح می کنند. موسوع احادیث اهل بیت که کتاب معاصری نوشتند که احادی نجفین را نوشته جلد 1 صفحه 191، باز هم همین خرافات را آوردند و به خورد مردم شیعه می دن. واقعا مردم ما شیعیانی که ما در ایران دیدیم انسان های ساده لوحی و انسان های پاک دلی هستند و پاک تینتی هستند که به خاطر محبتی که دارند چش پوشی کردند، یا شاید به خاطر این که مبادا یک فضیلتی رو از فضایل اصحاب رسول الله و اهل بیت رسول الله فاطمه زهرا یعنی نادیده گرفته باشند و دچار کفری نشده باشند، یک وقتی آمنا و سلمنا این خزافرات و این در واقع اتهامات رو پذیرفتند. اما جای این هست که شیعه و سنی بیان تعقل بکنن، تدبر بکنن و تمام روایاتی که وجود داره این انسانهای بیدین و انسانهای ملحد و دشمن اهل بیت و دشمن اسلام این روایت رو ساختن، بیان اعلام براءت بکنند از این روایت. کسانی که امروزه به عنوان مرجع هستند، کوچکترین حرفی اگر درباره رهبر ایران یا هر مرجعی گفته بشود دنیا رو به هم میزنن، زمین رو به آسمان میرسونن. چرا درباره این خرافات، چرا درباره اربیلی، چرا درباره آقای مجلسی، چرا درباره هادی نجفی و بقیه کسانی که این مزخرفات رو ذکر کردند و به این درجه اهانت کردند. و از اینم بیشتر مطالب بسیار زیادی هست که انشاءالله در آینده هم اینها رو من مطرح خواهم کرد. چرا امروزه نمیآیند فضلا و مراجع شیعه از این کتب و از این نویسندگان و از این اعتقادات و از این خرافات بیان اعلام براءت بکنن تا اینکه واقعا ما بفهمیم، ایمان داشته باشیم که بله اینها دشمن اسلام نیستن، دشمن اهل بیت نیستن و دوستداران اهل بیت و رسول الله صلی الله علیه و سلم هستن. بله، جزاکم الله خیر. من تعجب میکنم از ملتی که چند حدود 2-3 سال قبل بود که وقتی به نوه خمینی گفتن که گونه‌اش گل انداخته،
سر و صدا را انداختن در ایران که به بیت مقام معظم رهبری الامام خمینی ارواح و له الفدا توهین شده. وقتی که به دختر پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم علمای شیعه اینطوری توهین میکنن، انگار نه انگار. همین مطلب رو من مطالبی که استاد فرمودن شاید بعضی از دوستان بخوان ببینن مصادر رو، این در جلد 43 بهار الانوار هست. دوستان عزیز دارو تخت فرمان اگر نشون بدن این مطلب که فاطمه رضی الله تعالی عنها حسن و حسین رو از ران چپ به دنیا آوردن و دروغ دیگر هم به حضرت مریم بستن که حضرت عیسی رو از ران راست به دنیا آوردن. این هم در بهار الانوار مجلسی هست، صفحه 256 جلد 43. تشکر میکنم از دوستان عزیز. جالب اینجا هست که در جایی میخواند که یعنی اسمت و طهارت ایشون رو بیان بکنند که ایشون واقعا آیه تطهیر در بارشون نازل شده و هیچ گونه نجاست ظاهری و باطنی ایشون نداشتند و دچار عادت ماهیانه هم نمیشدند. خب وقتی اگر واقعا اون مطلب درسته که آقای کلینی هم در کتاب خودش آورده، اگر اون مطلب درسته، پس این مطلب چیکار میکنید؟ در اینجا امام عسکری میگوید ما به خاطر این که با کثافت و با نجاست آلوده نشویم، ما از ران پاشون به دنیا میایم. و واقعا هم جالب هست و از یعنی راه طبیعی نیست، یعنی در شکم مادر قرار نمیگیرن، در پهلوی مادرانشون قرار میگیرن و نمیدونم چطور به پهلوی مادرانشون میروند و در اونجا قرار میگیرن و از پهلوی چطوری خارج میشوند، به پا خارج یعنی با پای مادرانشون از پای مادرانشون خارج میشوند. این نمیدونم، شاید امروزه اینم یعنی اهانتی نباشه به کسی، شاید یعنی در این عصر ارتباطات یعنی با پلوتوس این امکان داره یا با امکانات دیگری که در اون زمان نبوده، شاید این ائمه کشف کرده بودن. اما واقعا از این اهانت، بزرگترین اهانتی به اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، من فکر نمی کنم و تصور نمی کنم که وجود داشته باشه که انسانی به این درجه دناعت و حماقت برسه با عنوان دوستی با اهل بیت رسول الله، با عنوان اظهار محبت چنین مطالب رو بیاره، در کتابها بنویسن و شیعه نسل در نسل اینها رو نقل بکنن و به عنوان افتخار افتخارات خودشون و به عنوان معجزات زهرا و معاجز زهرا، کرامات و افتخارات زهرا اینها رو نقل کنند. و مطلب دیگری رو که جناب استاد فرمودن در مورد توصیف جسد فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها که واقعا شرماور، در کتاب علامة البيضاء تبریزی انصاری صفحه 234 این مطلب رو آورده در اینجا، که اینجا این مطلب هست که وكان صديها طويلتين بحيث كانت تلقيهما من على كتفيها على عقبها وترضع اولادها من وراء ظهرها. يعني واقعا شرم‌آور این روایاتی که اینا در کتاب‌های خودشون ذکر می‌کنن در مورد فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها. و مطلب اخیری که جناب استاد ذکر کردن از کتاب بهار الانوار، این کتاب بهار الانوار مجلسی است، این و این مطلب در اینجا اومده صفحه 35 اینجا. و از حذیفه روایت کردن که کان رسول الله صلی الله علیه و سلم لا ینام حتی یقبل عرض وجنت فاطمه او بین. این مطالبی است که متاسفانه من نمیتونم ترجمه بکنم، در کتابهاشون هست. در این دعای فاطمیه به جای اینکه بیان تهمت بزنن به اصحاب پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم و به اونا توهین بکنن، ای کاش میمدن و دشمنان واقعی اهل بیت رو که برای عزت و ناموس پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، برای پاره تن پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم هیچ ارزشی قائل نیستن، اینا رو از دین و مذهب شیعه به دور مینداختن تا ما واقعا باور میکردیم که اینا محبان و دوستداران اهل بیت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هستن. خب بینندگان عزیز گرامی، با اجازه اساتید گرامی میان برنامه میبینیم و دوباره در خدمت شما عزیزان خواهیم بود با برنامه بانوی دو عالم. وصال حق، تابشی از قرآن و سنت،
قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. بگو آیا از معبودانتان کسی هست که به سوی حق هدایت نماید؟ بگو الله به سوی حق هدایت می کند. آیا کسی که به سوی حق هدایت می کند بیشتر سزاوار پیروی است یا کسی که تنها در صورتی هدایت می یابد که او را هدایت کنند؟ شما را چه شده؟ چگونه داوری می کنید؟ مثال حق، منبر توحید و حقیقت. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. و از میان هر امتی گواهی بیرون می آوریم و می گوییم دلیلتان را بیاورید. آنگاه در میابند که حق با الله هست و آنچه سر هم می کردند گم و نابود می شود. مثال حق، منبر توحید و حقیقت. حق، جدا کننده حق از باطل. و قل جاء الحق و زهق الباطل این الباطل کان زهوقا. با سلامی دوباره خدمت بینندگان عزیز و گرامی، با شما عزیزان هستیم در برنامه بانوی دو عالم که ویژه برنامه است در مورد فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها، دختر بزرگوار پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم. از زمین الان دوستانمون در اتاق فرمان شما تلفن برنامه رو زیرنویس خواهند کرد و عزیزانی که دوست دارن در مورد این برنامه اظهار نظر بکنن انشالله صدای گرم شما عزیزان رو خواهیم شنید. جناب استاد سلیمانی در خدمت شما هستیم با فضائل دیگری از فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها. خواهش میکنم. کاش بفرمودی استاد برنامه فقط منحصر میشد، ما فقط میتونستیم به جای اینکه بیایم و اهانت‌های دیگران رو به فاطمه زهرا بگیم فقط درباره فضایل بانوی بانوان عالم فاطمه زهرا صحبت میکردیم. فاطمه زهرا حقیقتا انسان وقتی بخواد، من میخوام صحبت بکنم، ما همه هر کسی که بخواد درباره فاطمه زهرا صحبت بکنه با کلمات خودش نمیتونه تعریفی کرده باشه از فاطمه زهرا، بلکه فقط هدف ما اینه که با ذکر نام فاطمه زهرا زینت بدیم محفل خودمون رو و کلمات خودمون رو. و فاطمه زهرا رضی الله عنها همینجوری که ذکر کردیم دختر سردار کائنات، دختر خدیجه کبراست، همسر علی مرتضی است، مادر حسن و حسینه. و در طول تاریخ هیچ کسی، هیچ دختری، هیچ بانوی همچین فضایلی رو در پرونده زندگی درخشان خودش نداره که فاطمه زهرا داره، که پدرش رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. جز خواهران فاطمه کسی دیگه همچین پرونده رو نداره. دختر فاطمه زهرا، دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم و خدیجه کبرا و همسر
علی مرتضی، گرچه خواهران دیگر هم دختر رسول الله صلی الله علیه و سلم و خدیجه کبرا بودند، اما اونها سرداران جوان بهشت فرزند اونها نبودند. حسن و حسین از فاطمه زهرا بود و رسول الله صلی الله علیه و سلم فاطمه زهرا رو بیشتر از دیگران دوست داشت. و چرا نباید دوست داشته باشه فاطمه زهرا رو که اون ام ابی هست، اون مادر پدر خودش. بعد از خدیجه کبرا مادری کرد و در خانه رسول صلی الله علیه و سلم جای خالی خدیجه رو برای رسول صلی الله علیه و سلم پر میکرد. اون کسی بود که نه تنها در تقواش، نه تنها در ایمانش زبان زد بود، و واقعا جا داره که ما در جامعه ما امروزه برای کسانی که دنبال الگو میگردن، برای خواهرانمون، برای مادرانمون نگاه بکنیم به زندگی فاطمه زهرا، تجدید نظر بکنیم در دیدمون نسبت به زندگی اون بانوی بزرگوار، بیشتر وقت بگذاریم برای شناخت شخصیت عظیمش و صبرش، ایمانش، استقامتش. اون بانویی که واقعا وقتی که انسان نگاه میکنه در جز زندگیش، جز نیکی، جز صداقت، جز امانت، جز تاریخ درخشان چیز دیگری رو نمیبینه. هرگز در زندگیش نیومد فخر فروشی بکنه که من دختر محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم هم. هرگز نیومد، با اینکه واقعا هم جای فخر داشت. اگر قراره در تاریخ بشر دختری به پدر خودش فخر بکنه، فاطمه به محمد صلی الله علیه و سلم مینازه و باید هم که بنازه. و اگر قراره دختری به مادر خودش بنازه، فاطمه زهرا باید بنازه که مادرش بزرگترین بانوی تاریخ بود بعد از خودش. و اگر قراره که اگر کسی به فرزندان خودش بنازه، فاطمه زهرا باید بنازه که در روز قیامت فرزندانش، پسرانش، دو شهید بزرگوار، سردار جوانان بهشتن. وقتی که وارد بهشت میشه، خودش بانوی بانوان بهشته و پسرهاش سردار بانوان بهشتن. اگر قراره کسی به شوهرش بنازه، فاطمه زهرا باید بنازه به علی مرتضی، به شیر خدا، به فاتح خیبر، به اون کسی که در شب هجرت واقعا درس داد، درس فداکاری داد، درس از جان گذشتگی داد به تمام دوستداران رسول الله صلی الله علیه و سلم. و واقعا هم جای تأمل داره زندگی فاطمه زهرا رضی الله عنها که بیایم و بررسی بکنیم از سر نو. وقت به بینندگان عزیز میدم. تشکر از شما. خب تماس شما عزیزان رو میشنویم. موضوع برنامه ما بانوی دو عالم فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها است. خواهش میکنم دوستان خیلی مختصر با معرفی خودشون و اینکه از کجا زنگ میزنن صحبت بکنن، چون وقتمون خیلی کمه، حدود شاید 20 دقیقه بیشتر نتونیم در خدمت شما عزیزان باشیم. بله، سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم. سلام علیکم بیننده عزیز و گرامی، لطفا صدای گیرندتون رو ببندید. بله بیننده گرامی بفرمایید. سلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکات. وقتتون بخیر استاد عزیز و بزرگوار. سلامت باشید بیننده گرامی، بفرمایید. والله من خستم از زده کنم جان فدای شما. زنده باش. شما برم آیه ساری جان. سلامت باشید. بله تشکر میکنم از بیننده عزیز و گرامی. متاسفانه صدای شما قطع شد. بله سلام علیکم، بفرمایید. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلامت باشید. بله بفرمایید بیننده گرامی، صدای شما داره پخش میشه، بفرمایید. علی هستم از اهواز زنگ میزنم. آقا علی عزیز از اهواز، بفرمایید. سلامت باشید. سلامت باشید. با دوام مولانا جوان سلام میکنم با آقای عباسی. آقای سلیمانی عزیز سلام عرض میکنم. سلام. دیروز تو شبکه ولایت اخوند مستایی هست یه روایت هست میشه برو روایت میکرد که ناقص بود تا جایی که مثلا آخرش که میگه بعد حضرت علی میره بیعت میکنه اینا رو نیورد. درست. از اونی که تماس گرفتن هر وقت که من باشون زنگ میزدم خدا وکیلی جواب نمیدن، شما رو میشناسن، ما که جواب نمیدن پیام میفرستم براشون، اصلا با
فعال میریزن خدا بگیریم. درست کامل. من شبکه های مثال حق شرکت امینا رو نگاه میکنم. خب؟ درست. بعد این تیکه آخرش رو غلط کرد. خدا بگیری موقعی که زنگ بزن هوا کشیدم خدا بگیری چون موچش گرفت در بقول معلوم سر گردنه پیچش گرفت. بعد گفت آقا اینو روایت نکردی رفت سراغ قرآن شیطان میخواد خودش رو به کوچه علی چپ بزنه. درست. آقا در من دارم با صحبت میکنم چون در روایت میخونی دو دستی برا قرآن. درست. تشکر از شما. اینقدر خوشحال شدم دیشب اینقدر خوشحال شدم که واقعا این آخوندهای رافضی که چطوری با تدبیس و نمیدونم دروغ و کردل و کرچهش نمیدونن چی به چیه. درست. تشکر از شما. فکر بکنه که آقا این دلاله روایت طوری انجام میده که آخرش میگه حضرت علی رفته با خلیفه حضرت ابوبکر بیعت کرده. شما چرا این روایت رو تا آخر قطع میکنید؟ ما خودم عربم. خب موقع که عربی میخوره میزنم چی میگه دیگه. خب خدا بگیری خدا شاهده هر موقع که اینا زنگ زنن شماره ما میشناسن جواب نمیدن. خب بعد پیام میفرستن براشون. اون روز ایران یه روایتی کرد همین دوتا از این امام سفید بله تایر سفیده چرخ ماشین رو بسید چی خلاصه همین روایت از مفهوم آلبانی روایت میکرد اینا بله بعد حاصل چیز مهد مهدویت درست موقعی که راوی کننده میگه این هایی که رافضی ها ادعا میکنن خود داره میگه رافضی این هایی که رافضی ادعا میکنن بعد میگه آه اینجا آلبانی هم ذکر کرده این با حضرت حسابی داره این میگه آقا این رافضی ها داره اینو اعتقاد دارن بله. آخر سریع اینو رد کنه بله. تشکر از شما تشکر از شما برادر عزیز گرامی چی تایید کرده تشکر از شما تشکر از شما الله متعال حفظتون کنه تشکر از شما زنده باشه برای اینایی که خدا بکری مثلا زبان عربی رو درست نمیفهمن درست تشکر از شما علی آقای عزیز بینندگان زیادی پشت خط هستن بله مطلب شما رو گرفتیم باید داره تعریف بکنه خوش به اینا دارن چیکار میکنن خدا بکری دارن آی مردمانی که دنبال آخونده میرین با خدا اینا شما رو دارن به جهنم دعوت میکنن اینا از یهود یهودی ترن اینا یهود هر کتاب رو تورات داره اینا چی دارن قرآن میگن منحرفه درست. بیزیره میگن منحرفه خب اینا دین ندارن به خدا بله من تشکر میکنم من تشکر میکنم آقا علی عزیز از اهواز من تشکر میکنم بسیار زیاد از شما برادر عزیز بله تشکر از شما الله متعال حفظتون کنه خدا نگهدارتون تشکر میکنم از برادر عزیزمون از اهواز بله سلام علیکم بفرمایید بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید سلام علیکم علیکم السلام ورحمت سلامت باشید حسن هستم از ایران تماس میگیرم آقا حسن عزیز بفرمایید من خودم شیعه هستم یه انتقادی داشتم از شما حالا انتقاد که نیست من موندم حالا شما چرا حالا بحث بانوی دو عالم رو مطرح میکنی که حضرت فاطمه باشه یعنی به خودتون چه حقی میدین که در مورد حضرت فاطمه صحبت کنید چون شأن و مرتبه حضرت فاطمه واقعا بیش از این حرفاست شما که مدعی هستیم ما کذبیم ما دروغگو هستیم ما فلان و بهمانیم نمیدونم حالا بیننده قبل از من که تماس گرفته بود در مورد آخوندا حرف میزد و نمیدونم اینا بدتر از یهودی هستن به نظر من خود ایشون از یهودی بیشتر هستن ببینید آقا حسن عزیز شما حرف خودتون رو بزنید ببینید حسن آقا حسن عزیز ببینید شما حرف خودتون رو بزنید مگه شما آخوندید که به شما برخورده آقا حسن عزیز شما آخوندید که به شما برخورده شما حرف خودتون رو بزنید به بیننده دیگه کاری نداشته باشید نیستم اما بیننده که حالا زنگ زده چون آخوند ببینید مجلسی عزیزم ببین مجلسی میاد در مورد فاطمه زهرا صحبت میکنه شما غیرتتون به جوش نمیاد مردانگیتون به جوش نمیاد حساسیت نشون نمیدید وقتی که یک بیننده میاد در مورد آخوند صحبت میکنه این همه به شما بر میخوره والا به نظر من که آخوند گفتم من اولم گفتم بحث آخوند نیست که خب پس برنامه‌تون در مورد حضرت فاطمه است بله. من میخوام اینو بگم حضرت فاطمه شأن و مرتبش خیلی خیلی بیشتر از این حرفاست
حالا بیایم در مورد اون حرف بزنیم که یه ساعت دو ساعت طول میکشه. بعدن مطلبی دیگه که هستش در مورد، حالا نمیدونم والله واقعا، من از شما یک خواهش میکنم. مثلا آقا شما فرمودید که شیعه هستید، به عنوان یک شیعه به عنوان یک شیعه الان میلیون ها نفر صدای یک شیعه ملتزم و دیندار رو دارن میشنون که اسمش حسن آقاست. یک حدیث در فضیلت فاطمه از کتبتون بگید. بسم الله. صدای شما داره میاد. من گفتم یک حدیث در فضیلت فاطمه رضی الله تعالی عنها از کتبتون بگید. بسم الله. قطع کردن. یک حدیث، ما چیز دیگه نخواستیم. یک حدیث در فضیلت فاطمه از کتبتون خواستیم. شما شیعه هستید؟ به خدا اگر که شیعه بودن اینه، من نمیدونم که جناب استاد اگه یک تعلیقی داشته باشید رو این قد کرد رفت، به خاطر وقتی که من خواستم یک حدیث در فضیلت فاطمه از کتبشون بگم. بله واقعا در حد و شأن ما نیست که درباره فاطمه زهرا صحبت بکنیم. این حق آقای مجلسی است که هر طوری که دلشون میخواد روایت رو من خوندم برای بینندگان عزیز که اظهار نظر بکنند، ولو اینکه به باهای زیر بار بردن و زیر سوال بردن کرامت و شخصیت حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها باشه. اگر واقعا شیعه حقیقی و واقعی باشه، ابتدا باید هر کسی، تفاوتی نداره چه کسی به حضرت فاطمه زهرا توهین کرده، چه اسمش مجلسی هست یا اسمش نمیدونم اربیلی هست یا هر کسی دیگری که باشه، اون برایش فاطمه زهرا مهم است. هر کسی به هر عنوانی به فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها توهین بکنه، باید اظهار براءت و اعلام براءت بکنه. عقل و منطق اینو میگه. من نمیدونم با چه عقل و منطقی و با چه خردی این دوستان ما در واقع این گونه سخن میگن. سکون خیر. بله سلام علیکم، بفرمایید. سلام. شبکه وصال حق. شبکه وصال حق، بفرمایید. بخشی میخواستم با موجی صحبت کنم. بفرمایید، صدا شما داره پخش میشه. لطفا خودتون رو معرفی کنید، از کجا زنگ میزنید؟ خسته نباشید، اسماعیل هستم از ایران مازندران. آقا اسماعیل از مازندران، بفرمایید برادر عزیز. جان عرضم به حضورتون بودم، برنامه‌تون رو نگاه می‌کردم، زنده‌ام هست، سری شماره یاد داشتم که چند کلمه با تو صحبت کنم، زیاد مزاحمتونم نمیشم. بفرمایید برادر. عرضم به حضورتون، من شیعه هستم، فقط پشت شناسنامه شیعه هستم، دارم تحقیق می‌کنم روی این دوتا شیعه و سنی. عرضم به حضورتون که من چند سوال داشتم، حالا شاید حتی به برنامه‌تون نداشته باشه، ولی یک، شما رشته‌تون چیه؟ شما سوالتون رو مطرح کنید بیننده گرامی. ببینید شما از بیننده‌ها چه شیعه چه سنی از این سوالای شرعی و فقهی می‌پرسید. درسته شاید شیعه باشن، ولی انقدر دقیق نگین این چیزا رو برن بخونن و یاد بگیرن. شما میای میگین قبول، هیچ حدیثی نیست، حدیث باشه نباشه، ولی همون حسن آقا یا شخص قبلی دینش مذهب شیعه است، از قدیم بوده، پدر مادر شیعه بودن، الان اینم شیعه است، فقط خونش به جوش اومده، فقط یه تعصب بیجا داره، شما داری زایش میکنی قبول، ولی خب شیعه است، فقط سعی خونش به جوش میاد. این یک. بنده خدا شاید حدیث بلد نبود، غلط کرد گذاشته رفته. خب ولی توهین نکنی، خب یک عوام چیزی هم نمیدونه. توهین نکردم برادر عزیز، از قدیم بهش گفتن. آقا اسماعیل عزیز نداشته باشه، فقط میدونه شیعه است. آقا اسماعیل عزیز، آقا اسماعیل عزیز، من توهین کردم به حسن آقا؟ خب وقتی میگه شیعه بودن یعنی همین، خب این از سطح فوش بدتر جانا. شیعه بودن فوشه، من نمیدونم. بفرمایید، بفرمایید مطالب دیگرتون رو بفرمایید. بخش دوم، من دارم تحقیق میکنم روی این دوتا. آیا از خمس تو کتاب قرآن چیزی هست یا نه؟ خمس در قرآن، چشم. سوال دیگر؟ نه، الان جواب من رو، خمس هست یا نه؟ خمس در قرآن، خمس غنیمت هست، غنیمت در جنگ با کفار. خب همون دیگه سوره انفال آیه 41 میگه هرچی به غنیمت گرفتید بدید به پیامبر، اهل بیت، یتیما. این خمسه، پس اینقدر نگی خمس جای نیست، این صریحاً خمسه. من نه، به کی گفته که خمس نیست عزیزم؟ خمس غنایم هست. یعنی چی؟ وقتی شما میرید با کفار درگیر میشید، غنیمت هایی که از کفار به شما میرسه، خمسش یعنی 20% مال رسول و اهل بیت هست. این یک چیز شرعی است، همه ما قبول داریم، اما خمس کسب و کار، یتیما و نیازمندان. عزیزم خمس کسب و کار در کجای قرآن اومده که شما به عنوان یک شیعه برید کار کنید، بزنس کنید، تجارت بکنید، بعد 20% رو بدید به آخونده؟
ببین ببینید شما تو چارچوبتون ببین تو قرآن گفتی خمس نیست دیگه. من چند تا از برنامه دارم که تو قرآن گفتی خمس نیست. عزیزم خمس کسب و کار عزیزم هر کسی که خمس هر کسی که خمس رو به خود تفسیر به رأی نکنید تفسیر به رأی نکنید. خب مطلب بعدیتون رو آقا اسماعیل عزیز مطلب بعدیتون رو بینندای ما اینقدر فهیم هستن که فرق بین خمس غنایم که هر کس انکار بکنه کافر است و از اسلام خارج است و بین خمس کسب و کار رو که به دروغ و به زور آخونده کلا میذارن از مردم میگیرن رو بدونن. مطلب بعدی من دوست تو ایرانم ولی اصلا از آخونده دفاع نمی کنم عزیزم. مطلب بعدی مطلب بعدی آقا اسماعیل عزیز من دوست ندارم یک جوون چند مطلب دارم بیان میکنم که با مطلب سومتون رو بفرمایید چون من اصلا ازشون خوشم نمیاد. چه آخوندهایی که قیافشون تهجر و عقب موندگی میریزه چون مولانایی که کنار شما نشسته اونم قیافش تهجر میریزه. خب وقتی که توهین کردید دیگه شما برگشتید به اون اصل رفضتون. شما اول در شروع فرمودید که من یک شیعه هستم اما متعصب نیستم اما دوباره برگشتید به اصلتون. اصل شیعه که به اصطلاح همون رفض هست رافضه‌گری هست همین وقتی که جایی که کم آوردن شروع میکنم به تو این کرد. در مورد این خمس اگر لطف کنید خیلی کوتاه بفرمایید. سری من خطاب به این بیننده گرامی. حالا ایشون میگن که من سوال دارم من کاری ندارم که برهان شما از چهره من و جناب استاد خوشتون میاد یا نمیاد. از قرآن که خوشتون میاد انشاءالله. آیه 41 که شما فرمودید در سوره انفال و علم و انما غنیمتون من شاین فان لله خمس و للرسول و للقربه تا آخر آیه. بله این خمس در قرآن هست. هیچ کسی از اهل سنت بالاستثناء نگفته که خمس در قرآن نیست. هر کسی بگه کافر میدونه کافر میشه. انکار خمس در این آیه انکار آیه است. بله شما شاید مفهوم رو دیگر چجور دیگه متوجه شدید برادر بزرگوار. منظور از خمس وقتی که بیان میشه خمس شما الان هیچ آخوند از شما نگفته غنیمت جنگ بدی. این آیه رو برید تمام تفسیراش رو نگاه بکنید تفاسیر معتبر. معنی اینه که شما در جنگ با کفار غنیمتی گیر شما میاد یک پنجمش رو باید بدید در راه خمس باید بدید اون مصارفی که در این آیه ذکر شده طبق اون مصارف خرج میشه. اما آیا شما وقتی میرید زحمت میکشید آیا شما کافرید؟ خمس رو من مسلمان وقتی از یک کافری مالی در جنگی در جهاد غنیمت میگیرم باید بدم. آیا شما شیعه برادر شیعه خواهر شیعه که کار میکنی عرق میریزی زحمت میکشی شما کافری که مال شما خمس باید باشه؟ خمس مال کافره. خمس 20% مالی که از کفار نصیب ما میشه باید بدیم در راه خدا. آیا این مالی که شما به دست میارید مگر شما کافرید که این مال شما باید خمس گرفته بشه ازش؟ برادر من ما که میگیم خمس نگیر به نفع خودتون داریم میگیم. ما که گیر ما نمیاد که شما آخوند میگه خمس بده میره تو جیب خودش. من میگم خمس ندید. اگه خمس ما که عجیبه من یکی از دوستان تو مسجد الحرام همچین بحثی شد یک بیننده برادر دکتری بود میگفت که آقا خمس تو قرآن هست و فلان. گفتم یک دفعه اومده بودن مال جنگه. من میگم من سنی میگم تو خمس نده. آخوند میگه بده. من میگم صیغه نده. آخوند میده بده. عجیبه من گفتم مگه اگه مردی هست از شهوت و پول بدش بیاد؟ ما میگیم آقا نده. مالت مال خودت، ناموست مال خودت. آخوند بگه مالت مال من، ناموسم مال من. حرف آخوند رو گوش میکنید، حرف ما رو گوش نمیکنید. عجیبه واقعا. جای تعامل داره. برید ببینید. بله اون خمسی که شما میگید و شیعه میگه که هر درآمد کل زندگیتون 20%شو بدید هیچ ارتباطی به غنیمت جنگی نداره و این یک چیز موضوع مسلم هست و جای تعامل و تفکر داره. حالا چه از چهره ما خوشتون میاد یا نمیاد از صحبت حداقل فکر بکنید دربارش. جزاكم الله خیر. تشکر میکنم. بله سلام علیکم بیننده گرامی بفرمایید. بله سلام علیکم بفرمایید. السلام علیکم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید بیننده گرامی در خدمت شما هستیم. سلامت باشید. لطفا صدای گیرندتون رو ببندید. افغانستان هستیم تو ایران کار میکنیم. الان بعضی علما میگوی که اینجا شما میگه تو ایران موضی ما کچه عجیم نهیم مرگی شما خراب میشه ای با از مولی صاحب و عبدالقدوس صاحب تخواست دارن که برای ما شرایی که زم پیسه لبیتا چه مخاطره که ما از مجبوری میگیم از بیشترگی میگیم. باشه چشم در این مورد صحبت میکنم. تشکر میکنم از شما. تشکر از شما. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم بفرمایید بیننده گرامی صدای شما داره پخش میشه. سلام. علیکم السلام و رحمت الله. خواستم با استادتون بزنم. صدای شما داره پخش میشه. سوالتون رو مطرح بفرمایید. وقتمون خیلی کمه بیننده عزیز. باشه. بله سلام علیکم بفرمایید. بله سلام علیکم. سلام خسته نباشید آقای انصاری. سلامت باشید بیننده گرامی بفرمایید.
خسته نباشی آقای انصاری. سلامت باشید بیننده گرامی. لطفا صدای تلویزیونتون رو ببندید و از طریق گوشه تلفن صحبت کنید. بفرمایید. بله. خسته نباشید آقای انصاری. سلامت باشید. موضوع برنامه شما چیه آقای انصاری؟ موضوع برنامه فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها بانوی دو عالم. بفرمایید. آها چی مثلا؟ خب انشالله فردم بیننده برنامه باشید تا متوجه بشید که چی انشالله. سلام علیکم بفرمید. بله سلام علیکم بفرمید. بله سلام علیکم بفرمید. بله سلام. علیکم السلام و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید. آقای انصاری خدمت شما و کارشناسان شما و بینندگان عزیز و ارجمند عرض سلام دارم. علیکم السلام و رحمت الله. آقای انصاری خداوند تبارک و تعالی چی فرمایند؟ قل اطیعوا الله و رسول فان تولوا فان الله لا يحب الكافرین. واقعا اگر به کتاب خدا و پیامبرش اعتقاد دارید باید عمل کنید و اگه از اون تعلیم کنید کافر می شوید. آنو قرآنه و شما ادعا می کنید که به دستورات خدا و پیامبرش ایمان دارید و می توانم اینجا جلوی بینندگان ثابت کنم که شما خلاف را به بینندگان عرضه می فرمایید. عزیزم شما در مورد موضوع برنامه صحبت کنید، بانوی دو عالم، به ما کار نداشته باشید. شما در مورد مسئله شخصی نیست، من هم با شما دوستم. در مورد حضرت فاطمه صحبت کنید. اللهم صل على فاطمه وابوها وبنوها والسر المستودع فيها. عزیزم شعار ندید، صحبت کنید، وقتمون خیلی کمه. ما 2 دقیقه تا پایان برنامه وقت داریم. لطف کنید موضوع برنامه بانوی دالم اگر در خلال صحبت‌های جناب مولانا عبدالقدوس دهقان و جناب استاد فضل حق سلیمانی شبهه‌ای برای شما سوالی پیش اومده لطف کنید بفرمایید. خیلی مختصر، عصبانی هم نشید، با خون سردی تمام. در مورد حضرت فاطمه، خب چرا خدا وقت تبارک و تعالی میگوید ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. خودتون بهتر میدانید که ابوبکر عمر حضرت فاطمه رو خشمگین و ناراحت کردن و تبز فرمان پیامبر ما ينطق عن الهوى ان هو وحي يوحى که هر کس فاطمه قاری تنمل است و هر کس او رو اذیت کند مرا اذیت کرده و هر کس مرا اینو در کجا گفته؟ اینو در کجا گفته؟ اینو در کجا گفته؟ یک لحظه اینو در کجا گفته؟ اینو در کجا گفته؟ فاطمه پاره تن عزیزم، فاطمه پاره تن من است. عزیزم فاطمه پاره تن من است. هر کی او را غضبناک بکنه منو غضبناک کرده و هر کی منو غضبناک بکنه الله سبحانه و تعالی رو غضبناک کرده. اینو در کجا گفته پیامبر صلی الله علیه و آله؟ میشه آدرس بدید؟ حالا شما اینو نخوندید؟ نه من میخوام از زبان شما بشنوم در کجا گفته اینو پیامبر صلی الله علیه و سلم. نه شما اینو نخوندید، من اینو آدرس میدم. یک لحظه من اینو خوندم عزیزم، من اینو خوندم، اینو پیامبر سال عزیزم. ببینید اینجا هوچیگری نکنید، سر صدام را نندازید. من قطع کردم به خاطر اینکه ادب و اخلاق صحبت کردن با مخالفین رو یاد بگیرید. وقتی که ازتون سوال میشه آدرس بدید، یک چیزی رو ادعا کردید آدرس بدید. جناب استاد این حدیثی که در کتب اهل سنت اومده که فاطمه پاره تر من است، کسی که منو غضب فاطمه رو غضبناک کنه منو غضبناک کرده و کسی که منو غضبناک کنه الله سبحانه و تعالی رو غضبناک کرده. اولین کسی که فاطمه رو غضبناک کرد که پیامبر صلی الله علیه و آله این حرف رو فرمودن کی بود؟ ایشون هم نفرمودند که منظورشون روایت شیعه هست، روایت جعلی. خب این حیله این آخونده و شاگردانشون است که نمیخوان واقعا اهل سنت و جماعت دارن. اگر واقعا روایت اهل سنت و جماعت رو که میخوندند کامل، یعنی این علی خودشون برمیگشت و نیازی نبود که اینو بخونن.
این خاطر ادعا استدلال میکرد که مگر شما نخوندید. خب ما خوندیم میدونیم، اما شما از کجاش استدلال میکنید؟ بگید حدیث رو که کامل بخونید تا اینکه برای بینندگان واضح بشه که این اساسا سبب ورودش درباره حضرت علی رضی الله تعالی عنه است، و اینو از کتاباش هم ان شاء الله خواهیم آورد در بحث های بعدی که درباره زندگی مشترک و زناشویی حضرت علی و حضرت فاطمه زهرا ان شاء الله بحث خواهیم کرد. به این موضوع ان شاء الله مفصلا هم خواهیم پرداخت تا اینکه ثابت بشود که این حرف کجا گفته شده، چرا گفته شده و در مورد چه کسی گفته شده و عملا چه کسی فاطمه زهرا رو خشمگین کرده. بله، جزاکم الله خیر. بله، این مطلب رو وقتی که سیدنا علی رضی الله تعالی عنه میخواست که خواستگاری دختر ابو جهل بره، پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم این مطلب رو فرمودن. و این دوباره برمیگرده به خودتون که انشالله یک دو سه شب بیننده برنامه باشین جناب استاد. همه این مطالب رو مستند هم از کتابای خودتون و هم از کتب ما انشالله نشون خواهند داد. من در پایان فقط یک دقیقه، الان وقت که گذشته، من خودم خواهش میکنم دوستان عزیز در اتاق فرمان یک دقیقه دیگه ما وقت بدن، نیم دقیقه خدمت شما، نیم دقیقه خدمت جناب استاد سلیمانی. حرفی ندارم جز این که هدف ما از این طرح این مسائل فقط بیان واقعیت ها هست، واقعیت هایی که متاسفانه از زبان بزرگان شیعه هست، از استوانه های علمی و نظری پردازان مذهب شیعه هست. حرف ما این هست که اگر واقعا شما در محبت اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، خصوصا حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها صداقت دارید، ابوبکر و عمر و نمیدونم قنفذ و فلان و بهمان با مجلسی و بقیه علمای شیعه که اومدن اهانت کردن به حضرت فاطمه زهرا رضی الله تعالی عنها، نباید هیچ تفاوتی رو قائل باشید، واقع بین باشید، حقیقت رو نگاه بکنید. هر کسی قطع نظر از این که چه شخصی هست به حضرت فاطمه یا حضرت علی رضی الله تعالی عنه مجمعین خیانت کرده، توهین کرده و اهانتی رو در واقع انجام داده، باید همه ما به عنوان یک مسلمان پیرو قرآن و پیرو سنت رسول الله و پیرو و دوستدار اهل بیت رسول الله صلی الله علیه و سلم، باید از تمام این افراد اعلام انزجار و اعلام براءت بکنه. بله، جزاکم الله خیر جناب استاد سلیمانی. منم تشکر میکنم از همه شما بینندگان عزیز و ارجمند، و توصیه میکنم به عزیزانی که به دنبال حق و حقیقت هستن، برای شناخت مخالفینتون همیشه از اطرافیانتون نپرسید، بلکه برید پیش خودشون و از اونها بپرسید و نظر اونها رو. اگر میخواید واقعا دنبال حق و حقیقت هستید، از اول اهل سنت هیچ وقت از یک اخوندشی نپرسید و برید از خود اهل سنت گوش بکنید و چی بگن. ما چیزی به اسم تغییر در مذهبمون نداریم که نیاز به دروغ مصلحتی داشته باشیم. هر آن چیزی رو که میگیم الله اعلم و انا قول شهید، الله تعالی شاهد بر صداقت و بر حقانیتی که مطرح میشه. بله، جزاکم الله خیر. دوستان عزیز در اتاق فرمان، فقط به خاطر اینکه این بیننده و دیگر بینندگان عزیزمون بی جواب نمونن، این سفر از کتاب بهار الانوار نشون بدن، این جلد کتاب هست و اینم چاپ کتاب، و در اینجا اینم مطلبی که من میخوام بهش اشاره بکنم در قضیه اذیت کردن حضرت علی، اذیت میکنه حضرت فاطمه رو، و پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم وقتی که اینا پیشش میان به علی میگن که یا علی، اما علمت ان فاطمه بزعه مني، ای علی نمیدونه که فاطمه پاره تن من است، و انا منها و من از او هستم، فمن آزاها فقط آزانی، کسی که اون اذیت کنه من اذیت کرده، و من آزانی فقط آز الله، کسی که اون اذیت بکنه الله من اذیت بکنه الله سبحانه و تعالی را اذیت کرده. این روایت از کتاب خودتون است، از کتاب ما نیست. تاریخ سیدتون سا فاطمه زهرا صفحه 119 در کتاب بهار الانوار علامه مجلسی جلد 43 این مطلب اومده. و پس کسی که فاطمه زهرا را اذیت کرده بود قبل از این که شما بخواید به این توهین و اهانت رو به صحابه بکنید، علی رضی الله تعالی عنه، طبق ادعای خودتون، در حالی که ما این روایات شما رو قبول نداریم، این دروغی بیش نیست، این روایاتی که در کتاب بهار الانوار و کافی و کلینی و اینا آوردید، امیدوارم که الله سبحانه و تعالی به تک تک ما پیروی از قرآن کریم و سنت رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و محبت اهل بیت و صحابه بزرگوار رو نصیب بکنه. تشکر میکنم از جناب استاد فضل حق سلیمانی، کارشناس علوم اسلامی، و جناب استاد مولانا عبدالقدوس دهقان، استاد محترم علوم اسلامی که با ما همراه بودن در این برنامه. انشالله تا پایان این هفته این برنامه هر شب خواهد بود و ما حقایق بیشتری رو در مورد فاطمه زهرا، پاره تن پیامبر بزرگوار اسلام صلی الله علیه و آله و سلم، خدمت شما عزیزان بیان خواهیم کرد. الله سبحانه و تعالی یار و نگهدارتان باد، و السلام علیکم و رحمت الله و برکات.
به سال حق، اسلام ناب، بدور از خرافات.